یک منبع الهام بخش و راهنمای عملی برای گام برداشتن به سوی موفقیت و خوشبختی. 60 درس سرنوشت ساز که در مدرسه به دانش آموزان نمی آموزند. نویسنده اندرو متیوس، مترجم سمیرا دامغانی، گویندگان هوتن شاطری پور، دادبه دادمهر. ناشر صوتی نشر صوتی نیک. شصت درس سرنوشت ساز که در مدرسه به دانش آموزان نمی آموزند. کتاب بسیار جذاب و خواندنی برای نوجوانان، جوانان و همه بزرگسالانی است که می‌خواهند در زندگی بدرخشند. اندرو متیوس، نویسنده مشهور استرالیایی، در این کتاب برجسته مهمترین درس‌های زندگی را با زبان ساده اما قدرتمند با ما در میان گذاشته است. درس‌های حیاتی که متأسفانه در مدرسه یا به آن پرداخته نمی‌شود و یا کمتر توجه می‌شود. برخی از عناوین درس‌های او عبارتند از: مشکلات شکلات زندگی اند. خودخواه نباش، اما همیشه خودت را تحسین کن. مأموریت شما در زندگی بی مشکل زیستن نیست، با انگیزه زیستن است. همان چیزی بر سرت می آید که منتظرش هستی. شاد بودن یک انتخاب است. بهترین دوست خودت باش. نگرانی را کنترل کن قبل از اینکه نگرانی زندگیت را کنترل کند. شاد بودن یک انتخاب است. سوالاتت را تغییر بده تا زندگیت تغییر کند. روی راه حل ها تمرکز کن، نه مشکلات. همیشه برای دلسرد شدن زود است. یا هدف داشته باش یا قید خوشبختی را بزن. پیشنهاد می‌کنم این کتاب را همراه فرزندانتان بخوانید. درباره هر درس با هم گفتگو کنید و از این طریق تعامل سازنده‌ای با آنها ایجاد کنید. معلمان می‌توانند به عنوان یک منبع کمک درسی از این کتاب استفاده کنند و مطالب آن را برای دانش آموزان به اشتراک گذارند. بیشک محتویات این کتاب حاوی مطالب ارزشمندی است. در صورتی که نوجوانان و جوانان درس‌های سرنوشت ساز زندگی را فرا بگیرند، آینده پرثمر و درخشانی در انتظار آنهاست. این کتاب را جدی بگیرید تا زندگی نیز شما را جدی بگیرد، چون مهمترین قوانین بهتر زیستن در این کتاب آمده است. آکادمی ذهن زیبا. درس اول. زندگی شما زمانی تغییر می کند که شما تغییر کنید. اگر همان کار قبلیتان را ادامه دهید. در 13 سالگی پسر بچه‌ای دهن لق بودم و این موضوع همیشه برایم دردسرساز بود. سال بالایی ها فکر می کردند که باید درسی به من بدهند. آنها در دستشویی سرم را در آب فرو می بردند یا مرا در کمد زندانی می کردند. تونی فرگوسن همیشه مرا با سر درون چاله های آب می انداخت. سخت است که بخواهی با مزه به نظر برسی در حالی که درون یک چاله آب افتاده ای. حتی معلم ها نیز فکر می کردند که باید به من یاد بدهند که هوای زبانم را داشته باشم. آنها مرا نزد ناظم می فرستادند. او چوب بزرگی داشت. متیوس، اینجا چی کار می کنی؟ آقای استوارت گفت که من بی‌انضباطم آقا. آیا بی‌انضباطی؟ بله آقا.
تو هفته پیشم اینجا نیومده بودی؟ بله آقا. چرا؟ به علت بی‌انضباطی. خم شو. حالا میدونی که چطور رفتار کنی؟ بله آقا. 1 هفته بعد. اینجا چی کار میکنی متیوس؟ آقای رابرت گفت که من بی‌انضباطم آقا. تو هفته پیشم اینجا نیومده بودی؟ بله آقا. چرا؟ به علت بی‌انضباطی. خم شو. حالا میدونی که چطور رفتار کنی؟ بله آقا. از تمام این ماجرا درسی گرفتم. آموختم اگر در همه طول عمر کارهای قبلیتان را تکرار کنید، به همان نتیجه قبلی خواهید رسید. درس دوم. مشکلات شکلات زندگی اند. غالباً تا با مشکل یا بدتر از آن با واقعی ناگوار مواجه نشویم به فکر چاره نمیافتیم. مثال: شما بازیکن تیم بسکتبال مدرسه تان هستید. معمولاً در پرتاب آزاد مشکل دارید چون تا به حال تمرین نکرده اید. سپس یک شب در مسابقه مهمی بازی می کنید. تیم شما 1 امتیاز عقب است و فقط چند ثانیه تا پایان بازی باقی مانده است. همه چیز به 2 پرتاب آزاد شما بستگی دارد. چه اتفاقی می افتد؟ هر 2 پرتاب را از دست می دهید و دوست دارید بمیرید. بعد از کلی به دیوار لگد زدن با خود تصمیمی می گیرید. از آن شب به بعد به مدت 3 ماه بارها و بارها توپ پرتاب می کنید. بهتر و بهتر می شوید. به زودی به بهترین شوت زن تیم تبدیل می شوید. چرا؟ زیرا به یک مشکل برخورد کردید. مثال: در درس ریاضی ضعیف هستید و در 3 امتحان پشت سر هم نمرات بسیار کمی گرفته اید. معلمتان به شما گفته است که در صورت گرفتن نمره پایین مردود خواهید شد. اکنون شما با مشکلی مواجه شده اید. ناگهان برای درس ریاضیتان برنامه ریزی می کنید. بنابراین از یک دوست می خواهید که هفته‌ای 2 بار به شما در درس ریاضی کمک کند. زیاد درس می خوانید. از آن به بعد در همه امتحانهای ریاضیتان موفق بوده و بعد متوجه می شوید که زیاد هم سخت نیست. چرا؟ زیرا یک مشکل داشتید. روزها را پشت سر هم می‌گذرانیم تا اینکه به مشکلی جدی برمیخوریم. سرانجام دست به کار می‌شویم و بعد از اندک زمانی از پس آن مشکل برمی‌آییم. درس سوم. با یأس و ناامیدی بجنگید. وقتی اتفاقات ناخوشایند رخ می‌دهد، شما چند انتخاب پیش رو دارید. می‌توانید از خودتان بپرسید چرا همه اتفاقهای بد برای من میافتد و بعد مستعسل و درمانده احساس بدبختی می کنید. گزینه انتخابی بازنده ها. تا زمانی که برای خودمان دلسوزی می کنیم هرگز کاری جهت حل مشکل انجام نمی دهیم. به خودتان بگویید تقصیر من نیست. این بهانه دیگری برای حل نکردن مشکل است. حتی اگر تقصیر شما نیست، سوال اینجاست که قرار است چه کاری انجام دهید؟ از خود بپرسید از این موضوع چه درسی میگیرم؟ این آغاز برگشتی مقتدرانه است. میپرسید چه میآموزم؟ چه کار دیگری میتوانم انجام دهم؟ چه کسی میتواند به من کمک کند؟ سپس برنامه خواهید داشت که چگونه دفعه دیگر عملکرد بهتری داشته باشید. درس چهارم. مسئولیت زندگیت را بپذیر. احتمال بهتر شدن نمره شما با گفتن این جمله چقدر بالا خواهد رفت. میدونم درس تاریخو میافتم. همش تقصیر معلممه. وقتی سرگرم مقصر دانستن دیگران هستیم، تلاش کمتری جهت بهبود شرایطمان میکنیم. بنابراین هنوز مشکلمان را به دوش میکشیم. روزبه میگوید هیچ دوستی ندارم. هیچ کس منو درک نمیکنه. این اجتناب از پذیرش بار مسئولیت است. تا زمانی که روزبه مشغول مقصر جلوه دادن دیگران است، خیلی از ایام تعطیل را تنها خواهد گذراند. مریم میگوید میدونم که بدشانسم. همش تقصیر مادرمه.
این حرف در واقع دستورالعملی برای بدبختی‌های بیشتر است. مقصر دانستن مادرتان هیچ کمکی نمی‌کند. هر وقت در کاری شکست خوردید، از خودتان بپرسید: آیا من مقصرم؟ چطور میتونم مطمئن بشم که این اتفاق دیگه نمیفته؟ افراد موفق این سوالات را از خودشان میپرسند. درس پنجم. مهم نیست که چه اتفاقی میافتد. نوع نگرش شماست که اهمیت دارد. مورد اول. دوست من جان بدون دست به دنیا آمد. او فوق لیسانس ارتباطات دارد و در شرکت‌ها و مدارس سراسر دنیا سخنرانی کرده است. او هرگز نپرسید چرا بدون دست به دنیا آمدم. در عوض از خود پرسید: حال باید چه کار کنم؟ همه کارهایی را که با دستهایتان انجام می دهید، مثل شانه زدن موها، شمارش پول، رانندگی و باز کردن در، او با پاهایش انجام می دهد. جان می گوید: من خود را پذیرفتم. بدون شرایط سختی که پیش رو داشتم، هرگز صاحب شخصیت کنونیم نمی شدم. مورد دوم. تونی کریستینسن، یک نجات غریق و قهرمان شنا، دارای کمربند مشکی دانه دو، قهرمان مسابقات رالی، خلبانی با صلاحیت، تاجری موفق و پدر 3 فرزند است. تونی پا ندارد. او در 9 سالگی پایش را در یک حادثه در راه آهن از دست داد. اعتقاد تونی بر چه چیزی بود؟ هرگز نگو نمیتوانم. درس ششم. بهترین دوست خودت باش. بله، افرادی که خودشان را دوست ندارند دیگران را زجر میدهند. معمولاً افراد با خودباوری ضعیف یکی از این 2 راهبرد آزاردهنده را به کار میبرند. آنها یا از شما زیاد ایراد میگیرند یا از خودشان زیاد ایراد میگیرند. راهکار اول. آنها از شما زیاد انتقاد میکنند. آنها دریافتند که با انتقاد کردن از دیگران می توانند احساس بهتری نسبت به خود داشته باشند. بگذارید ستاره را مثال بزنیم. او احساس حقارت می کند. ستاره فکر می کند که دماغ بزرگ و چشمان ریزی دارد. او همچنین در خفا احساس حماقت می کند. بنابراین راهبرد او جهت داشتن احساس بهتر نسبت به خود چیست؟ او از همه دوستان خود ایراد می گیرد و آنها را به نامهایی چون گامبو، نی قلیون و کله پوک صدا می زند. هر وقت از شخصی اشتباهی سر می زند، او آن اشتباه را با صدای بلند در کلاس عنوان می کند. احتمالاً او حتی نمی داند که در حال ایراد گرفتن از دیگران است یا چرا این کار را انجام می دهد. اگر شما والدین، خواهر و برادر و دوستانی دارید که خودشان را دوست ندارند، ممکن است آنها از شما یا افراد دیگری که در اطرافشان هستند ایراد بگیرند. فقط کافی است به خاطر بسپارید که آنها از شما خورده میگیرند زیرا با خودشان مشکل دارند. اگر به خاطر بیاورید که آنها خود را اذیت می‌کنند، رفتار آنها را زیاد به دل نمی‌گیرید. درس هفتم. خودت را باور کن. این ماجرا را تصور کنید. در طول آخرین هفته مدرسه در کلاس ریاضی نشسته اید و از پنجره بیرون را تماشا می‌کنید. در همان لحظه معلم از شما میپرسد: جواب این سوالو بگو. جواب چه چیزی؟ شما حتی نمیدانید که سوال چیست. زبانتان بند آمده، صورتتان سرخ شده و میلرزید و همان لحظه به خودتان میگویید: من از ریاضی متنفرم. همان شب مادرتان میپرسد: مدرسه چطور بود؟ شما میگویید: نتونستم جواب سوال ریاضی رو بدم. و مادرتان میگوید: این ارثیه. همه ما تو درس ریاضی ضعیف بودیم. ناگهان شما نفس راحتی میکشید. پس دلیل تنفر من از ریاضی معلوم شد. ارثیه. از آن روز به بعد این یک قانون می شود. آیا دوباره نگاهی به ریاضی می اندازید؟ احتمالاً نه. حالا شروع می کنید و به دوستانتان می گویید: از ریاضی متنفرم. کل فامیل ما توی ریاضی ضعیفن. به خود می گویید: چرا تلاش کنم؟ من که هیچ وقت نمیتونم پیشرفت کنم. اما چه اتفاقی در حال جریان است؟ شروع بدی داشتید و ضربه خوردید. شاید داستان ریاضی هرگز برای شما رخ ندهد، اما بیشتر ما داستان خود را داریم. در مورد خوانندگی، پرتاب توپ، طراحی، شنا کردن، صحبت کردن در جمع، شروع بدی داشتیم و شکست خوردیم.
هیچ کس نیامد که ما را تشویق کند. بعد از یک اتفاق شرم‌آور به تدریج خود را متقاعد کردیم که بیفایده است. لازم است که این حقایق را بررسی کنیم و ببینیم چه کاری می‌توانیم انجام دهیم. معمولاً این حقایق باورهای ساده ما هستند و بر اساس شواهد نادرستی هستند. معلم، والدین، خواهر و برادر و اقوام در زمان کودکی چیزهایی به ما میگویند. وقتی 6 سال داریم یا 10 ساله ایم و ما آن را باور میکنیم. این مریمه، اون تحصیل کرده نیست. این هیلداست، خیلی بازیگوشه. این آرتینه، مطمئناً اونم مثل پدرش چاق میشه. سپس یک عمر حرفی را که به ما گفتند و واقعیت هم ندارد باور میکنیم. اگر برچسب‌هایی مانند من دیر یاد میگیرم، من بی برنامه هستم یا در ضرب کردن مشکل دارم را دارید، از خودتان بپرسید بر اساس چه شواهدی؟ درس 8. پدر و مادرت را درک کن. تصور کنید که به مناسبت تولدتان یک گربه ملوس هدیه گرفتید. به آن گربه توجه زیادی می کنید. تمام حواستان به اوست. وقتی نمی توانید او را پیدا کنید، نگران می شوید. همیشه نگران این توپ پشمی کوچولو هستید و چیزهای شبیه این می گویید. کجا بودی؟ کجا میری؟ مواظب باش. این کارو نکن. شما عاشق گربه هستید. نگران غذایی هستید که میخورد. وقتی بیمار میشود نگرانید. میخواهید از او مراقبت کنید. میخواهید مهارت‌هایی به او یاد بدهید که تمایلی به یادگیری آنها ندارد. در همین اثنا گربه کوچولو فکر میکند با یک فرد وسواسی که دائما او را کنترل میکند طرف است. تا به حال توجه کرده اید که والدینتان هم این گونه با شما رفتار میکنند؟ آنها همیشه میگویند کجا بودی؟ کجا میری؟ مواظب باش. این کار رو نکن. آنها وقتی شما را پیدا نمی کنند آشفته می شوند. نگران غذایی هستند که می خورید. وقتی بیمار می شوید نگرانند. می خواهند از شما مراقبت کنند. می خواهند مهارت‌هایی به شما یاد بدهند که تمایلی به یادگیری آنها ندارید. درس 9. در انتخاب دوستانت دقت کن. تا به حال برایتان پیش آمده که به یک توالت عمومی بروید و از بوی بد احساس خفگی کنید؟ اصلا دوست ندارید آنجا بمانید، اما مجبورید. توجه کرده اید بعد از 5 دقیقه آن احساس خفگی را ندارید و بوی خیلی بدی هم در اطرافتان نیست. اما اگر 1 ساعت تصادفاً آنجا پشت در بسته گیر کنید چطور؟ خواهید گفت کدام بو؟ موضوع چیست؟ ما به محیطی که در آن هستیم عادت می کنیم. اگر دوستانتان به شما دروغ بگویند، در ابتدا احساس نگرانی خواهید کرد. بعد از مدتی به دروغگو بودن بعضی افراد عادت خواهید کرد. اگر مدت زمان زیادی با آنها در ارتباط باشید، خودتان نیز شروع به دروغ گفتن خواهید کرد. معاشرت با افراد کوتاه‌فکر شما را مانند آنها می کند و شما فکر می کنید این کاملا عادی است. همراهی با افراد ایرادگیر شما را به فردی خردگیر تبدیل می کند، در حالی که فکر می کنید کاملا طبیعی است. خودتان را گول نزنید. نگویید که تحت تأثیر دوستانتان قرار نمی گیرید. اگر خانواده و دوستانتان افراد کوتاه‌فکر و منفی بافی باشند، پس نیاز دارید که دوستانی مثبت و شاد پیدا کنید. دوستان خوشبین باید در زندگی شما باشند، وگرنه بدبین‌ها شما را تحت تأثیر قرار می دهند. درس 10. نگران قضاوت دیگران نباش. قانون 1. همه با شما موافق نیستند. قانون 2. این مورد اشکالی ندارد. قانون 3. همه شما را دوست ندارند. قانون 4. این هم موردی ندارد. نمی میرید. آیا نظر دیگران برای شما مهم است؟ مطمئناً برای همه ما مهم است. ما دوست داریم که در نظر دیگران فردی باحال، باهوش، جذاب و بامزه باشیم. اما قرار نیست همه از شما خوششان بیاید. باید چه کار کنید؟ بیخیال شوید. درس 11. بعضی چیزها فقط به خودتان مربوط است. دلیلی ندارد که حتما به سؤال مطرح شده جواب دهید.
مسلماً به دلیل ادب هم که شده باید جواب معلم و والدینتان را بدهید. اما در بین همکلاسی‌ها بعضی چیزها فقط به خودتان مربوط است. نیاز نیست که همیشه خود را توضیح دهید. اگر دوستتان پرسید چرا این لباسو میپوشی؟ چرا این کارو انجام میدی؟ چرا با فلانی میگردی؟ یا چرا به این موزیک مسخره گوش میدی؟ گاهی اوقات میتوانید بگویید این به من میاد یا دوست دارم. همین. در یک کلام. نیازی نیست زندگیتان را برای دیگران توضیح دهید یا آنها را به علت انجام دادن کاری که دوست دارید قانع کنید. اگر دوست دارید کاری انجام دهید و این کار به کسی صدمه‌ای نمیزند، دست به کار شوید. نیازی به عصبانیت نیست. گاهی اوقات خواهر، برادر یا دوستان مدرسه به شما چیزی میگویند تا شما را امتحان کنند. ممکن است به شما بگویند تو چاقی، تو زشتی یا تیم شما افتضاح بازی میکنه. اغلب اوقات آنها میخواهند شما را اذیت کنند تا واکنش شما را ببینند. آنها دارند شما را آزمایش می‌کنند تا ببینند می‌توانند شما را عصبانی کنند. اگر عصبانی شوید، آنها برده‌اند. شاید عجیب به نظر برسد، اما باید سعی کنید که عصبانی نشوید. شما حق انتخاب دارید. شما یک ربات نیستید. و یا می‌توانید 1. لبخند بزرگی بزنید و بگویید شاید راست میگی. آخرین چیزی که آنها از شما می‌خواهند این است که با نظرهایشان موافق باشید یا در غیر این صورت 2. وانمود کنید که نشنیده اید. وقتی هیچ عکس‌العملی از جانب شما دریافت نمی‌کنند، می‌روند. درس 12. از غرغر و شکایت دست بکش. کدام ویژگی قهرمان فیلم‌ها ما را تحت تأثیر قرار می‌دهد؟ هرگز شکایت نمی‌کنند. یک قهرمان با وجودی که چاقویی در پشتش فرو رفته و تیری در پا دارد، راحت آن را در می آورد و به کار خود ادامه می دهد. ما افرادی را که شکایت نمی کنند دوست داریم. مردم دوست ندارند بعضی چیزها را بشنوند. مثلا سرم درد می کنه. حوصله ندارم. دیشب نخوابیدم. هیچ کس منو دوست نداره. از خودم بیزارم. خستم. افسردم. چرا همه مشکلات برای من اتفاق میفته؟ دوست دارید در بین دوستان خود محبوب باشید؟ برای این کار لازم نیست همیشه شوخ طبع و باهوش باشید. کافی است بدانید چه موقع سکوت کنید. اغلب اوقات در رابطه‌ها چنین اتفاق میافتد. تیران و تینا با هم آشنا میشوند. هر دو سعی میکنند متشخصانه رفتار کنند. تیران میخندد و جوک میگوید. آنها در مورد خاطرات شیرین و جالبشان حرف میزنند و تینا با خودش فکر میکند تیران فوق‌العاده است. ما خیلی با هم تفاهم داریم. بعد از گذشت 1 هفته تیران راحت‌تر برخورد میکند. از زندگیش شکایت میکند و از خودش انتقاد میکند. بعد از 1 ماه از تینا ایراد میگیرد. از لباسش، والدینش و آب و هوا. در این حین تینا فکر میکند قبلا خیلی خوب بودی. الان منو اذیت میکنی. تیران با خودش فکر میکند فکر کردم دوستم داری. پس چی شد؟ اگر مشکلی دارید و میخواهید آن را با دوست خود در میان بگذارید، مشکلی نیست، اما همیشه حد و مرزی برای آن تعیین کنید. از فردا دیگر به هر کسی نگویید که دیشب را تا صبح بیدار بودید. به نظرتان بهتر نیست؟ درس 13. خودخواه نباش، اما همیشه خودت را تحسین کن. فرض کنیم که ما با هم دوست هستیم و من هر روز به شما گوشزد می کنم من فرد خسته کننده‌ای هستم. واقعا نمیدانم چرا تصمیم گرفتی با هم دوست باشیم. چرا هنوز با من دوست هستی؟ در نهایت شما می گویید موافقم.
پارمیدا میگوید اگر از خودم انتقاد کنم، پس میتوانم به بقیه نشان بدهم که فرد متواضعی هستم. اشتباه است. اگر میخواهید متواضع باشید، کافی است متواضع باشید. خود انتقادی تواضع و افتادگی نیست، حماقت است. افرادی که خود را تحقیر می‌کنند بسیار آزاردهنده هستند. آنها حرص شما را در می‌آورند. انتقاد از خود باعث عصبانیت دیگران می‌شود و اعتماد به نفستان را کاهش می‌دهد. الفاظ بدی که به خودتان نسبت می‌دهید ریشه در ناخودآگاه شما دارد. با خود شرطی ببندید. از امروز اگر نتوانستم به چیز مثبتی فکر کنم، دیگر حرف نمی‌زنم. در یک کلام، همان چیزی می‌شوید که به آن می‌اندیشید. تعریف. از خود بپرسید: آیا تا به حال به خود گفتم که فردی خوش‌تیپ، باهوش، توانا، کارآمد، شوخ‌طبع، دوست داشتنی و عالی هستم؟ احتمالاً پاسخ ما منفی است، مگر نه؟ این اتفاق برای همه ما رخ داده است. ما هیچ وقت به اندازه کافی مورد ستایش قرار نمی‌گیریم. تعریف کردن تقریباً شبیه غذاست. حتی اگر امروز خیلی از ما تعریف کرده باشند، فردا تشنه شنیدن تعاریف بیشتری هستیم. حتی قهرمانان ورزشی و ستارگان سینما عاشق این هستند که از آنها تعریف شود. به افراد مشهوری که در حال مصاحبه در تلویزیون هستند دقت کنید. وقتی مصاحبه‌گر به آنها میگوید که کارشان واقعاً عالی بود، صورتشان میدرخشد. این به چه معناست؟ همه تلاششان را می‌کنند که مورد توجه قرار بگیرند. پدرتان دوست دارد بشنود: بابا کبابی که پختید عالی بود. مادرتان دوست دارد بشنود: این لباس خیلی بهت میاد. معلمتان دوست دارد بشنود: خیلی مطلب مفیدی بود. با خود میگویید: چرا باید زحمت تعریف کردن از دیگران را به خود بدهم؟ اول اینکه به شما حس خوبی میدهد. دوم اینکه به آنها حس خوبی میدهد. سوم اینکه وقتی به خصوصیات افراد دیگر توجه میکنید، آنها هم کم کم به شما توجه میکنند. آنها شروع به تعریف کردن از شما میکنند و بنابراین اغلب اوقات احساس خوبی دارید. گاهی از عده‌ای تعریف میکنم، اما آنها با من مخالفند. آیا به این معناست که از تعریف کردن خوششان نمی آید؟ نه. افرادی که به شنیدن تعریف عادت ندارند، گاهی اوقات کمی خجالت زده می شوند، اما در درون از آن لذت می برند. گاهی اوقات ما واکنش‌های عجیبی نشان می دهیم. پارمیدا 3 هفته پیاپی را صرف پیدا کردن یک لباس جدید کرد. بالاخره توانست لباسی بسیار زیبا پیدا کند، اما باید 1 ماه صبر می کرد تا فرصتی مناسب برای پوشیدنش پیش بیاید. مواد مخدر زندگی را نابود می کند. اگر سرگرمی یکی از دوستانتان زدن چکش به سرش بود، فکر می کنید که نیاز است شما هم این کار را انجام دهید؟ آیا می گویید اون چکش رو بده من چند تا ضربه به خودم بزنم و ببینم چه حسی داره؟ مسلماً نه. آیا می گویید به نظر جالب نمیاد اما میخوام یه بار امتحان کنم و مطمئن بشم؟ شما این کار را نمی کنید. شما از بعضی چیزها خبر دارید بدون اینکه آن را امتحان کنید. حتی بدون امتحان کردن می توانید بگویید مواد مخدر زندگیتان را نابود می کند. احتمالاً مصاحبه با معتادان را در تلویزیون دیده اید. مکالمه آنها معمولاً به این شکل است. سوال: چقدر پول صرف استعمال مواد کردی؟ جواب: هر چی پول داشتم، 10,000 تا، 20,000 تا، 100,000 تا. سوال: کجا زندگی می کنی؟ جواب: توی جوب، زیر پل. سوال: چه احساسی داری؟ جواب:
ماشینم، شغلم، خانواده و دوستام رو از دست دادم. هیچ چیزی برای خوردن ندارم. همیشه مریضم. تمام بدنم درد میکنه. سوال: چطور شروع کردی؟ جواب: از سیگار شروع کردم. بعد چیزای دیگر رو امتحان کردم. آنها معمولاً چنین داستانی را تعریف میکنند. دوستی داشتم که معتاد نبود. کمی افسرده بودم و اون بهم مقداری مواد داد. اون گفت این مواد حالمو بهتر میکنه. فکر کردم که از پسش برمیام. اصلا نمیدونستم که زندگیم از هم میپاشه. چرا مردم به مواد مخدر رو میآورند؟ تحت شرایط عادی بدن و مغز شما مواد شیمیایی طبیعی تولید میکند تا شما را تندرست و پر انرژی نگه دارد. اما زمانی که مواد شادی‌آور مصنوعی را به بدن معرفی میکنید، بدن شما ساخت مواد شیمیایی طبیعی را متوقف میکند. بنابراین زمانی که مواد مخدر در بدنتان است، احساس خوبی دارید، اما به محض از بین رفتن اثر مواد، احساس وحشتناکی خواهید داشت. تنها راه داشتن احساس بهتر مصرف مواد بیشتر است. هرچه مواد بیشتری استعمال می کنید، بدن شما مواد شیمیایی طبیعی کمتری تولید می کند. بنابراین برای داشتن احساس طبیعی نیاز به استعمال بیشتر دارید. به تدریج افسرده و افسرده تر می شوید. بیمار و بیمارتر می شوید. اعتیاد شما به طور وحشتناکی پرهزینه خواهد شد. ممکن است دوستانی داشته باشید که انواع پیشنهادهای نادرست را به شما بدهند و زمانی که امتناع می کنید عصبانی شوند و شما را بزدل بنامند و حتی بدتر. اما به خاطر داشته باشید که هر کس در درون قدرتمند بودن را ستایش می کند. اگر جرأت نگفتن را دارید، به نگفتن ادامه دهید. بالاخره به شما احترام خواهند گذاشت. زیرا کاری را انجام می دهید که آنها قادر به انجام دادنش نیستند. اگرچه ممکن است هرگز شما را تحسین نکنند. یاد بگیر با زورگوها در مدرسه چه رفتاری داشته باشی. من همان کسی هستم که در کلاس کنار تو می نشینم. من همان کسی هستم که کمی اضافه وزن دارم. من همان کسی هستم که به علت قد کوتاه هم مورد تمسخر دیگران قرار می گیرم. من همان کسی هستم که با لهجه حرف می زنم. من همان کسی هستم که همیشه سرزنش می شود. من همان کسی هستم که با ترس سوار اتوبوس می شوم. من همان کسی هستم که زمانی که تند راه می روم سکندری می خورم. اما من همان کسی هستم که آنقدر شجاعم تا دوباره از خواب بیدار شوم و همه این کارها را دوباره تکرار کنم. نایجل پاتس. اگر در مدرسه مورد ستم افراد زورگو قرار بگیرید، به این معنا نیست که شما مشکل دارید. شما حق دارید که احساس امنیت کنید. اگر در مدرسه به شما زور میگفتند، این وظیفه مدرسه است که از تکرار آن جلوگیری کند. اگر در بیرون از مدرسه به شما حمله شد یا مورد اذیت واقع شدید، پلیس باید به شما کمک کند. این فرد زورگوست که مشکل دارد. بسیاری از افراد زورگو توسط خود مورد آزار قرار می‌گیرند. آنها احساس ضعف می‌کنند و بنابراین دنبال راهی هستند که در مدرسه یا خیابان احساس قدرت کنند. غالباً فرد زورگو به دیگران حسادت می‌کند، بنابراین او افرادی باهوش یا پولدار را انتخاب می‌کند. افراد زورگو معمولاً خودشان را دوست ندارند، بنابراین ناامیدی خود را سر دیگران خالی می‌کنند. شما چه کار می توانید انجام دهید؟ خونسرد و مطمئن جلوه کنید، حتی وقتی آرام نیستید. می توانید جلوی آینه حمام این کار را تمرین کنید. در صورت امکان به افراد زورگو توجه نکنید. آنها دنبال واکنش هستند. اگر به نظر آشفته و عصبی نباشید، دست از سرتان بر می دارند. بگذارید بروید. فقط چون یک فرد زورگو دعوایی را شروع کرده است، به این معنا نیست که باید ادامه دهید و آن را به پایان برسانید. تنها نباشید. زورگوها افرادی ترسو هستند که فقط زمانی شروع به دعوا می کنند که بدانند در آن برنده خواهند شد. اگر با دوستان خود هستید، آنها ترجیح می دهند که سمت شما نیایند. به خود صدمه نزنید.
اگر فرد زورگو تصمیم گرفت پول یا وسایلتان را بدزدد، بگذارید که این کار را انجام دهد. اجناس مادی به راحتی قابل جایگزینی هستند. کمک بگیرید. با بزرگسالی که به او اعتماد دارید صحبت کنید. این کار به آن معنا نیست که شما ضعیف هستید. اغلب ما در زندگی نیازمند کمک دیگران هستیم. وقتی پایتان شکسته است، از دکتر کمک می‌خواهید و این به معنای ضعف شما نیست. اگر کسی به شما زور گفت هم از دیگران کمک بگیرید. افراد زورگو می‌خواهند سکوت کنید. وقتی بلند حرف می‌زنید، آنها دیگر با شما کاری ندارند. حرف زدن با دیگران در مورد مشکلاتتان حرکتی شجاعانه است. در مورد اتفاقی که رخ داده است در دفتر خاطراتتان بنویسید. وقتی به یک معلم یا دوست بزرگسال خود یا پلیس چیزی میگویید، نیاز به گفتن حقایق دارید. اینکه کی، کجا و چه اتفاقی افتاده. حقایق را به خاطر داشته باشید. از اغراق بپرهیزید. به دیگران در مورد مشکلاتتان بگویید. اگر اولین معلم کمکی به شما نکرد، به معلم دیگر یا معلم دیگر بگویید. اگر اولین بزرگسال کمکی نکرد، به دیگری بگویید. اگر اولین پلیس کاری نکرد، به دیگری بگویید. مصر باشید. وقتی می‌بینید که به دیگران زور می‌گویند، اگر هیچ عکس‌العملی نشان ندهید، این پیام را به فرد زورگو می‌رسانید که هیچ مشکلی با این کار ندارید. بنابراین چه کاری باید انجام دهید؟ به فرد زورگو بگویید که این کار را انجام ندهد. آن اتفاق را برای دیگران بازگو کنید. فردی را که مورد ستم قرار گرفته تشویق کنید که با دیگران در مورد این اتفاق صحبت کند. با فرد ستم دیده دوست شوید. شاید برای شما کار خاصی نباشد، اما برای یک فرد تنها و ترسیده بسیار ارزشمند است. سیرت مهم است، نه صورت. این صحنه از فیلم سینمایی را تصور کنید. یک دختر و پسر در زیر نور ماه مشغول قدم زدن هستند. دختر میگوید چرا دوستم داری؟ و پسر در پاسخ جواب میدهد چون کفش نایک میپوشی. چقدر خنده‌دار و مسخره است. شلوار، کمربند، لباس زیر دوستانتان از مارک‌های معروف هستند. شاید شما فکر کنید پوشیدن اجناس گران و مارک بسیار مهم و حیاتی است، در حالی که اینطور نیست. همیشه افرادی در اطراف ما وجود دارند که لباس مارک می پوشند، ماشین‌های لوکس سوار می شوند و در خانه‌های اعیانی زندگی می کنند که شما استطاعت مالی آن را ندارید. به این موضوع عادت کنید. چیزی که واقعاً مهم است این است که شما چه کسی هستید و به چه ویژگی‌هایی معروف هستید. خصلت‌های درونی مهم هستند، نه خصلت‌های ظاهری و بیرونی. در یک کلام، اگر فکر می‌کنید یک موضوع واقعاً مهم است، پس حتماً مهم است. به محض اینکه بگویید اصلاً اهمیتی ندارد، می‌توانید در آرامش باشید. درس‌هایت را جدی بگیر. آیا تا به حال از خود پرسیده اید چرا باید هندسه بخونیم؟ من که می‌خوام یه وکیل شم. یا چه اهمیتی داره در مورد جولیوس سزار بدونم؟ من میخوام یه حسابدار شم. بعد از اتمام مدرسه ممکن است نیازی به دانستن معادله درجه 2 یا جولیوس سزار نداشته باشید. اما مدرسه چیزی فرای دانستن حقایق است. مدرسه مکانی است برای پی بردن به علایقتان. با مطالعه طیف گسترده‌ای از درس‌های مختلف، برای مثال کمی زمینشناسی، فیزیک، حسابداری، ریاضیات، زبان و غیره، متوجه می‌شوید که به چه چیزی علاقه‌مندید و چه چیزی را دوست ندارید. این برای آینده‌تان سودمند است. آیا این دلایل به نسبت موجه نیست؟ یادگیری انجام دادن کارها. شاید از ریاضیات متنفر باشید، اما همان منطقی که برای حل معادله‌ها و مسائل هندسه استفاده می‌شود، برای حل مسائل زندگی هم سودمند است. ما در مورد هوشیار کردن و آماده کردن ذهن صحبت می‌کنیم. درست مثل یک دونده که برای آماده کردن بدن خود وزنه بلند می‌کند،
شما نیز برای آماده کردن ذهنتان وزنه‌های ذهنی بلند می‌کنید. به دست آوردن اعتماد به نفس. ممکن است در مدرسه زبان انگلیسی یاد بگیرید و هیچ وقت از آن استفاده نکنید. اما به خود ثابت می‌کنید می‌توانید یک زبان دیگر را یاد بگیرید. شاید روزی درخواست کاری از طرف برزیل داشتید و با خودتان بگویید من میتونم از پسش بر بیام. من تقریباً تونستم زبان انگلیسی رو یاد بگیرم. پس میتونم پرتغالی رو هم یاد بگیرم. مأموریت شما در زندگی بی مشکل زیستن نیست. با انگیزه زیستن است. شاید فکر کنید اگر کارهای مدرسه اینقدر سخت نبود خوشحال‌تر بودید. اشتباه میکنید. فرض کنید که من معلم ریاضیات شما هستم و به شما میگویم امروز میخوایم درس ریاضی بدون اضطرابی داشته باشیم. مطمئنم اونو دوست خواهید داشت. سوال امروز اینه 3 ساعت وقت دارید تا پاسخ مسئله زیر رو بنویسید. و بعد سوال را پای تخته می نوشتم. 2 به اضافه 3 مساوی x. شما خواهید گفت این یه توهینه. منو از شر این معلم احمق نجات بدید و یه سوال واقعی به من بدید. چالش همان چیزی است که زندگی را هیجان انگیز می کند. به هر جا نگاه می کنیم مردمی را می بینیم که خود را آزمایش می کنند. به همین دلیل این همه بازی‌های رایانه‌ای در اطراف خود داریم. می خواهیم خود را آزمایش کنیم و به مرحله بعدی برویم. زمانی را که یاد گرفتید بند کفش‌هایتان را ببندید، به خاطر بیاورید چقدر خوشحال بودید. و روزی را که دوچرخه سواری یاد گرفتید به خاطر بیاورید. چقدر به خود افتخار کردید. هنوز تغییر نکرده اید. وقتی مسئله‌ای را حل می کنید بسیار خوشحال خواهید شد. انسان این گونه است. بیایید دیگر وانمود نکنیم که دوست داریم زندگی راحتی داشته باشیم. وقتی همه چیز خیلی راحت پیش می رود خسته می شویم و آن را ادامه نمی دهیم و به دنبال چالش بعدی می گردیم. چرا باید تمام تلاشمان را انجام دهیم؟ آیا تا به حال فرد ترک کننده مسابقات بوکس را دیده اید؟ فردی که تسلیم می شود و بازی را ترک می کند. او را هو می کنند. آنها بطری‌های نوشیدنی و ساندویچ‌هایشان را درون رینگ پرتاب می کنند. دلیل پرتاب وسایلی نیست که او بازی را باخته است. آنها ناراحتند زیرا او بازی را ترک کرده است. همه ما در درونمان باور داریم که باید تمام تلاشمان را بکنیم. اریک موسامبانی شناگری از کشور گینه بود که در المپیک 2000 شرکت کرد. البته برنده نشد. او تا آن زمان هیچ وقت استخر بزرگ ندیده بود و فقط در استخر کوچک یک هتل زمانهایی که مهمانی نداشت تمرین می‌کرد. 2 شرکت کننده دیگر از کشور نیجریه و تاجیکستان در دور 100 متر حذفی به علت شیرجه غلط در شروع مسابقه از دور مسابقه کنار رفتند. بنابراین اریک تنها بود. اولین باری بود که اریک در استخر 100 متری شنا می‌کرد و این باعث تعجب تماشاچیان شده بود. او در حالی که سرش بیرون از آب بود و به سختی دست و پا می‌زد شنا می‌کرد. دور اول را به زحمت طی کرد و در دور بعدی تقریباً در حال غرق شدن بود. اما اریک با تمام توانش ادامه داد. در دور آخر 17500 تماشاگر به تشویق او پرداختند و با هر حرکت این صدا بلند و بلندتر می‌شد. 20 متر مانده به خط پایان اریک به سختی حرکت می‌کرد. اما جمعیت او را به شدت تشویق می‌کرد تا سرانجام زمانی که به پایان مسیر رسید سقف استادیوم از پایکوبی و تشویق جمعیت می‌لرزید. اریک مسیرش را در 1 دقیقه و 5 ثانیه طی می‌کرد. یعنی 1 دقیقه طولانی‌تر از رکورد دیگر رقابت کنندگان. اما کسی به این موضوع اهمیت نمی‌داد. اریک موسامبانی تمام تلاشش را کرده بود. وقتی صادقانه تلاش می‌کنید، مردم از شما حمایت می‌کنند. وقتی همه تلاشتان را انجام می‌دهید، خوشحال‌تر هستید. زمانی را به خاطر بیاورید که در راه مدرسه بودید و همه تکالیفتان را با دقت تمام انجام داده بودید. آن زمان چه احساسی داشتید؟ آیا آن زمان احساس شور و شوق بیشتری نسبت به مدرسه نداشتید؟ چرا؟ زیرا همیشه زمانی که 100% تلاشتان را انجام می دهید خوشحال‌تر هستید. چه در نوشتن یک مقاله، چه در یک بازی فوتبال. معلمتان به شما می گوید بیشتر تمرین کن و احتمالاً والدینتان هم به شما می گویند
بیشتر تلاش کن. یک روز رئیستان به شما خواهد گفت بیشتر کار کن. اما تلاش شما برای خوشحال کردن والدین و معلمان نیست. شما بیشتر کار نمی کنید تا رئیستان را راضی کنید. بزرگترین دلیل این است که شما این کار را برای خودتان انجام می دهید. کسب نمره خوب پاداش تلاش شماست. اگر دیگران متوجه این موضوع شوند که عالی است، اما دلیل اصلی آن احساس شما نسبت به خودتان است. گاهی اوقات شما همه تلاشتان را انجام می دهید، اما هنوز موفق نمی شوید. شکست خوردن خیلی آزاردهنده نیست. احساسی آزاردهنده است که به شما می گوید همه تلاشی را که می توانستید انجام نداده اید. ممکن است همه تلاشتان را انجام دهید و همچنان سرزنش شوید. ممکن است همه تلاشتان را انجام دهید اما مردم همچنان شما را مسخره کنند. اما زمانی که همه تلاشتان را انجام می دهید، پاداش شما همان احساس رضایت از خود است. و اگر همه تلاشتان را انجام دادید، وقتی امتحان مهمی پیش رو دارید یا قرار است مصاحبه مهمی انجام دهید، بعد از اینکه تلاشتان را انجام دادید به خود بگویید من تلاشم را کردم، هر چه پیش آید خوش آید. عاشق کاری که انجام می دهید باشید. سال پیش برنامه تلویزیونی در مورد فردی به نام پیسی تیلور دیدم. پیسی رفتگر بود. او و تیمش مسئول جمع‌آوری زباله در متروی نیویورک بودند. نه زباله‌های روی سکوها، بلکه زباله‌های داخل تونل‌ها. او زندگیش را در تونل‌های کثیف و بدبو و پر از مدفوع موش و زباله‌ای می‌گذراند که قطارها از آن عبور می‌کردند. در این مستند آنها دوربین‌ها را به زیر زمین برده بودند. مثل این بود که در یک غار قرار دارید. پیسی 20 سال این شغل را ادامه داد. موشها را می‌کشت و زباله‌ها را به زحمت از تونل‌ها بیرون می‌آورد. مجری برنامه از پیسی پرسید: آیا کارتان را دوست دارید؟ پیسی در جواب گفت: دوست دارم؟ من عاشق کارم هستم. در زیر تونل‌ها مردم بیخانمان زندگی می‌کنند و من سعی می‌کنم زندگی بهتری برای آنها فراهم کنم. و در حین کمک به مردم بیخانمان توانستم 2 دخترم را به کالج بفرستم. پیسی به شغلش افتخار می‌کند. او ثابت کرد که حتی در بدترین شرایط کاری می‌شود از شغل خود راضی بود. به عقیده من فقط جمع‌آوری زباله و کشتن موشها برای او جالب نیست. اعتقاد به این که او جهان را به مکان بهتری برای زندگی تبدیل می‌کرد برایش ارزشمند است. به عبارت دیگر، انجام دادن یک کار دشوار زمانی آسان است که روی علت انجام دادن آن تمرکز کرده اید. به نظرم تعداد زیادی از افراد مانند پیتر هستند. وقتی می‌خواهم کاری را انجام دهم که دوست ندارم، تصور می‌کنم که دارم موش می‌گیرم و زباله‌ها را جمع می‌کنم. در یک کلام، این نگرش شماست که کارتان را متفاوت جلوه می‌دهد. از قدرت خارق‌العاده مغزت آگاه باش. آیا وقتی که انگشتتان را می‌برید روی خوب شدن آن تمرکز می‌کنید؟ زمانی که خواب هستید آیا مجبورید برای نفس کشیدن هوشیار باشید؟ آیا برای رشد موهایتان باید فکر کنید؟ این چیزها خود به خود اتفاق می‌افتد، مگر نه؟ ذهن ناخودآگاه شما باعث می‌شود همه اینها خود به خود اتفاق بیفتد. هزاران برنامه در ذهن ناخودآگاه شما وجود دارد که باعث گرم شدن، سرد شدن، هضم غذا، تعرق، پلک زدن، دفع کردن، پوست اندازی و رشد مو می‌شود. قلب شما 100,000 بار در روز می‌تپد و شما هرگز به آن فکر هم نمی‌کنید. حتی به دنیا آمدنتان هم با همین الگوها بوده. جدا از این الگوها که با آن به دنیا آمده اید، همچنین الگوهای ناخودآگاهی دارید که بعد از تولد آنها را کامل‌تر کردید. بعضی از این الگوها مثل قدم زدن و صحبت کردن است که همه آنها را انجام می‌دهند. الگوهای دیگر تا حدودی شخصی هستند. الگوهای شخصی
همچنین باعث می‌شوند که خودکار رفتار کنیم. یعنی جایی که تمایل داریم، رفتاری را بارها و بارها بدون فکر کردن تکرار می‌کنیم. بعضی از مردم همیشه پولشان را گم می‌کنند. بعضی‌ها در زمانهای مشخصی بیمار می‌شوند. بعضی‌ها همیشه دیر سر قرارها حاضر می‌شوند. بعضی‌ها هم همیشه در رؤیا به سر می‌برند. الگوی حادثه‌ای. فردی باهوش را می‌شناسم که همیشه تصادف می‌کند. چند ماه قبل او و پسرش در حال دوچرخه سواری در مسیری عریض نزدیک ساحل بودند. گانتر به پسرش نگاهی کرد تا به او بگوید مواظب باش کجا میری؟ اما دیر جلویش را نگاه کرد و دوچرخه مستقیما از انتهای اسکله گذشت و درون دریا افتاد. البته او نجات پیدا کرد و با دوچرخه‌اش تا ساحل شنا کرد. چند هفته بعد دوست من در یک مهمانی بود. همه چیز به خوبی پیش می رفت و در حال گرم کردن خود در کنار بخاری بود. وی می گفت بوی عجیبی میاد و پوستم می خاره. بعد تعریف کرد یهو متوجه شدم که لباسم آتیش گرفته. همه لیوان نوشیدنیشون رو روی من ریختن تا آتیش خاموش شد. روز بعد به خرید رفت و لباسی به قیمت 500 چوب خرید و بعد تصادفاً تمام خریدهایش را در سطل زباله انداخت. او سطل‌های زباله تمام آپارتمان را گشت تا لباس جدیدش را پیدا کند. آخرین بار شنیدم که خانه‌اش را آب برداشته بود. درست وقتی که فکر می‌کنید دیگر هیچ اتفاقی برایش نمی‌افتد، موضوعی تازه رخ می‌دهد. الگوی پول. آیا شما هم دوستانی دارید که همیشه جیبشان خالی است؟ مثلا مهربد را در نظر بگیرید. بیپولی او به این دلیل نیست که والدینش به او پول نمی‌دهند یا درآمدی ندارد، اما الگوی او بسیار قوی است. درست زمانی که 50 تا به دستش میرسد 200 تا قرض میگیرد تا کفشی 250 تایی بخرد. هفته بعد که 200 تا به دست آورد به جای پرداخت بدهیش پول بیشتری قرض میگیرد تا اسکیتی 400 تایی بخرد و اگر از او بپرسید در جواب خواهد گفت تقصیر من نیست، همه چی گرون شده. الگوی بیماری. بعضی از افراد هر وقت به مسافرت میروند مریض میشوند یا هر وقت که برنامه خاصی پیش می آید ناخوش می شوند و بعضی ها هم هر شنبه صبح بیمارند. الگوی دیر رسیدن. بعضی ها همیشه دیر می رسند. هر جا می روند، هر کاری می کنند، در هر صورت دیر خواهند کرد. مشکل ترافیک دارند، سوئیچ ماشین را گم کردند یا ماشین باتری خالی کرده است. این افراد ساعت 6 صبح بیدار می شوند تا ساعت 9 سر کار باشند. اما ساعت 10 و 15 دقیقه همچنان دنبال لنگ جورابشان می گردند. الگوی مردم به من نارو می زنند. بعضی ها همیشه با افرادی ارتباط دارند که به آنها زور می گویند. الگوی شلختگی. بیشتر بگویم الگوی بی‌معنا. تا به حال خانومی را دیده اید که بگوید همیشه با آدمای نفهم ملاقات می کنم. او گیرنده‌ای برای یافتن افراد تنبل، گستاخ و خودخواه دارد و بعد با آنها قرار ملاقات می‌گذارد. ما قصد نداریم از عمد دیر برسیم یا به خود آسیب برسانیم یا پشت سر هم خیال بافی کنیم. این یک برنامه در ذهن ناخودآگاه ماست که خود به خود تکرار می‌شود. برای فهم این الگوها نیاز داریم چیزهایی در مورد ناخودآگاه خود بدانیم. غولتان را پیدا کنید. یک الگو می‌تواند مانند غولی باشد که پشت ذهن شما نشسته است و شما را تنها نمی‌گذارد. او را از در بیرون می‌کنید، از پنجره می‌آید. اگر یک الگوی ناقص داشته باشید، این غول شما را به سطوح می‌آورد. این پولو خرج کن، تو لیاقتشو داری، ماه دیگه پس انداز می‌کنی. و زمانی که $100 دیگر به دستتان برسد، او نمی‌گذارد که پولی در جیبتان بماند. غول می‌گوید بازم پول، چقدر عجیب، از شرش خلاص شو، چند تا فیلم بخر. اگر الگویی دارید که میگوید رابطه من هیچ وقت پایدار نیست، این غول به شما پیشنهادهای سودمندی خواهد داد که این رابطه را به هم بزنید. به او بگو که چاق است و ببین چه اتفاقی میافتد. ببین چقدر جنبه دارد. خبر خوشحال کننده این است که این غول شما نیستید و میتوانید الگویتان را تغییر دهید.
اما این کار نیازمند تلاش است. از قدرت تصویرسازی بهره ببر. محققان بر این باورند زمانی که شما خود را در انجام دادن کاری تصور می کنید، سلولهای مغز شما تحت تأثیرات الکتروشیمیایی قرار می گیرند. گویی شما واقعاً آن کار را انجام می دهید. به همین دلیل همه ورزشکاران، بازیکنان، هنرپیشه‌ها و خواننده‌های بزرگ روی تصویرشان تمرین می کنند. به این کار تمرین ذهنی می گویند. این موضوع حاوی چه پیامی است؟ اینکه هر کاری که انجام می دهید باید در ذهنتان تصویرسازی کنید. هرچه بیشتر تصویرسازی کنید، قدرت سلولهای مغزی بیشتر می شود و آن کار را آسانتر انجام می دهید. بگذارید فرض کنیم شما الگوی عصبی شدن دارید، به طوری که نمی توانید در جمع صحبت کنید. هر وقت می خواهید در کلاس کنفرانس بدهید، غول زمام فکرتان را به دست می گیرد. شما بلند می شوید اما ذهنتان می نشیند. می لرزید، عرق می کنید و هیچ چیز از دهانتان بیرون نمی آید. چه کار باید کرد؟ شما شروع به بازی در فیلمی ذهنی می کنید که در آن فردی با اعتماد به نفس بالا هستید. دائما خود را تصور می کنید که لبخند بر لب جلوی کلاس ایستاده اید. خود را می بینید که بدون مشکل حرف می زنید. ممکن است خود را مانند افرادی که داخل تلویزیون هستند بسیار ریلکس تصور کنید. یا شبیه آن دسته از دوستانتان باشید که با اعتماد به نفس بسیار هر موقعیتی را کنترل می کنند. در این فیلم شما شاد، آسوده خاطر و کنترل پذیر هستید. زمانی که شروع به بازی در این فیلم‌های ذهنی می کنید، غول با شما می جنگد. در گوش شما زمزمه خواهد کرد که این درست نیست، تو بی‌عرضه هستی، این کارا از دست تو بر نمیاد. به ساختن این فیلم‌های ذهنی ادامه دهید. به زودی فرد جدیدی از خود خواهید ساخت. شما دقایق ترسناک و پرتردیدی خواهید داشت، اما به بازی در این فیلم‌های ذهنی ادامه دهید. هر دفعه که بلند می‌شوید تا درسی را ارائه دهید، این کار آسان و آسانتر خواهد شد. در نهایت شما به اعتماد به نفس بالایی دست خواهید یافت و فراموش می‌کنید که روزی چنین مشکلی داشتید. تصویر ذهنی کنونی شما امروزتان را می‌سازد. زمانی که تصویر ذهنیتان را تغییر دهید، شخصیت شما هم تغییر می‌کند. مثال: فرض کنیم شما همیشه پول کم می‌آورید و به دیگران بدهکار هستید. تصمیمی می‌گیرید و با خود می‌گویید برای اولین بار در عمرم می‌خواهم پولهایم را جمع کنم. شروع به ساختن فیلمی ذهنی با جیبی پر پول می‌کنید. خود را در حالی می‌بینید که پولهایتان را در بانک پس‌انداز می‌کنید. شرط می‌بندم همان هفته‌ای که تصمیم به کنترل اوضاع مالیتان گرفته اید، یک حراج بزرگ در مرکز شهر برپا شده است و قیمت آلات موسیقی به نصف رسیده است. فرصتی تکرار نشدنی برای خرید اسکیت در لوازم ورزشی فروشی ایجاد شده است و غول یکسره به شما میگوید سریعتر همین الان بخر. از فرصت استفاده کن. همیشه این اتفاق میافتد. مطمئن باشید. اما به فیلم ذهنیتان ادامه دهید و در آخر شبیه تصویر ذهنیتان خواهید شد. برای مثال، برای اینکه به دانش آموز موفقی تبدیل شوید، ابتدا باید این هدف را در تصور خلاق خود ببینید. بنابراین ممکن است فیلمی ذهنی از خود ببینید که هر شب تکالیفتان را کامل انجام می دهید. غول با شما می جنگد. خود را ببینید که از مطالعه لذت می برید و از پیشرفتتان احساس غرور می کنید. این تصاویر را در ذهنتان بارها و بارها مرور کنید. بعد از مدتی شما همان دانش آموز ساخته ذهنتان می شوید. یک نکته دیگر این که وقتی این فیلم ها را تصور می کنید، احساس آن را نیز درک کنید. هیجان داشته باشید. چرا؟ احساسات قوی تصویر قدرتمندتری را در سلول های مغزی ایجاد می کنند. به همین دلیل شما شادترین و غمگین‌ترین تجارب زندگی را به خاطر می آورید. بنابراین فیلم ذهنی شما به همراه احساس هیجان نتیجه بهتری خواهد داشت. وقتی در رخت خواب دراز کشیده اید، به فیلم ذهنیتان فکر کنید. حس کنید اگر پول زیادتری داشتید، نمرات بهتری کسب می کردید یا توانایی حرف زدنتان بالاتر بود، چقدر خوشحال بودید. این تصویر ناخودآگاه شما خواهد شد. خیلی ساده است، مگر نه؟
این تصویرسازی فقط برای 1 یا 2 بار نیست. نیازمند تلاش شبانه روزی است. هر روز برای چندین هفته. اما شما می توانید این کار را انجام دهید. کنترل امواج مغزیت را به دست بگیر. آیا تا به حال این حالت را تجربه کرده اید؟ به در ورودی خانه نزدیک می شوید که صدای زنگ تلفن را می شنوید. سریع کلید کجاست؟ و حالا واقعاً کلید در دست کلیدتان ناپدید شده است. هر کلید را 2 بار امتحان می کنید. کور می شوید. بالاخره پیدا می شود. تلاش می کنید که قفل را باز کنید. اما کلید 3 برابر اندازه طبیعیش شده است و قفل در کوچک. حالا کلید نمی چرخد و گیر کرده است. تلاش می کنید سریع وارد خانه شوید و به محض ورود تلفن قطع می شود. همیشه وقتی عصبی می شوید هیچ چیز درست کار نمی کند. اگر تا به حال والیبال، تنیس و فوتبال بازی کرده باشید می بینید که می توانید به راحتی در تمرینات ورزشی گل بزنید یا ضربه های عالی بزنید، حتی با چشم بسته. وقتی وارد مسابقه می شوید چطور؟ تور بالاتر می رود و حلقه تنگتر می شود. چرا معده‌تان قبل از امتحانات مهم فراموش می کند که غذایش را هضم کند؟ چرا در روز امتحان چشمهایتان سیاهی می رود؟ هر وقت عصبی هستید کارهای ساده سخت می شوند. می توانیم این مسئله را با نگاهی به امواج مغزی از نظر علمی توضیح دهیم. خیلی جالب است، زیرا هر کاری را که شخص انجام می دهد تحت تأثیر قرار می دهد. امواج مغزی. مغز شما 4 نوع موج تولید می کند. امواج آلفا، بتا، تتا و دلتا. امواج دلتا و تتا در زمان خواب یا نیمه هوشیاری قوی تر هستند. بنابراین در مورد آنها صحبت نمی کنیم. امواج آلفا و بتا موضوع بحث ما هستند. امواج بتا. فرض کنید در وسط یک تقاطع پرترافیک قرار دارید. چراغ سبز می شود و ناگهان ماشینتان خاموش می شود. همه ماشین ها بوق می زنند و عده‌ای ناسزا می گویند. شما در حالت بتا هستید. یا وقتی در جلسه امتحان برگه را بر می گردانید و متوجه می شوید که حتی جواب یک سوال را هم بلد نیستید و چشمانتان سیاهی می رود، شما در حالت بتا هستید. بتا فعالیت ذهنی است که در زمان عصبانیت و اضطراب تولید می شود. امواج بتا با فرکانس 14 دور در ثانیه هستند. امواج آلفا. مغز شما مانند گردوی بزرگی است و 2 نیمکره دارد. نیمکره راست و چپ. وقتی آرام هستید، امواج آلفای قوی تولید می شود. هر 2 نیمکره مغزتان با یکدیگر کار می کنند. ممکن است شما در حال نوشتن یک مقاله باشید، در حال اسکی کردن باشید یا تصویری را نقاشی کنید و همه چیز به راحتی اتفاق بیفتد. در چنین زمانی در حال تولید میزان زیادی امواج آلفا هستید. 7 تا 14 دور در ثانیه که ورزشکاران به آن بودن در منطقه آرامش میگویند. وقتی بدن خود را ریلکس می کنید، تمام سوخت و ساز بدنتان به تعادل می رسد. فشارتان طبیعی می شود. نفسهای آرام و عمیق می کشید و تمام اندامهایتان در بهترین حالت کار می کنند. امواج آلفا به شما این توانایی را می دهد تا با تمام قدرت فعالیت کنید. جالب توجه است که زمان تصویرسازی ذهنی امواج آلفا قوی تر خواهند شد. قدرت حافظت را دست کم نگیر. مغز شما بر اساس تصاویر کار می کند، نه کلمات. بیایید امتحان کنیم. این متن را بشنوید. مردی تلاش می کرد که از دست یک سگ فرار کند. سگ پشت لباس مرد را در دهان گرفته بود و می کشید. مرد کمی هیجان زده بود. یکی از پاهای سگ سفید رنگ بود و گوش قرمز رنگی داشت. لباس مرد راه سیاه و قرمز بود. مرد به طرف جلو خم شده بود و روی یک پا ایستاده بود.
ممکن است شنیدن و پردازش این متن 15 ثانیه طول بکشد. اما دیدن تصویر این داستان و پردازش اطلاعات آن ممکن است فقط 1 ثانیه طول بکشد. حدس بزنید چه اتفاقی افتاده است. احتمالاً با نگاه کردن به تصویر فقط در 1 ثانیه چیزهای بیشتری در ذهن خود ثبت می کنید تا شنیدن متن به مدت 15 ثانیه. ذهن شما تصویر را بهتر از کلمات پردازش و یادآوری می کند. بنابراین اگر می خواستید مطلب مهمی را به ذهن بسپارید، کشیدن نمودار، نقشه یا طرح به شما کمک بیشتری خواهد کرد. طریقه کشیدن هم مهم نیست. هر شکلی می تواند کمک کننده باشد. بگذارید ببینیم که تصویر چگونه می تواند باعث کمک بیشتر در به خاطر سپردن اطلاعات باشد. درس تاریخ. تصور کنید می خواهید به خاطر بسپارید که در قرن 20 در 7مین ماه سال 1969 نیل آرمسترانگ امریکایی اولین فردی بود که با آپولو 11 به روی کره ماه فرود آمد. می توانید با کشیدن نقاشی یک فضانورد و یا یک سفینه این مطلب را همیشه در ذهن داشته باشید. درس زبان. کلمه پیلو در زبان اسپانیایی به معنای موست و شباهت تلفظی با کلمه پیلو به معنای متکا دارد. چگونه حافظه تان را توصیف می کنید؟ به خاطر داشته باشید اگر به دیگران بگویید که حافظه فراموشکاری دارید، اوضاع بدتر می شود. بر اساس تحقیقات در واقع ما اصلاً چیزی را فراموش نمی کنیم. آیا می دانستید حقایق شگفت‌آور و اتفاقات گذشته همگی بایگانی شده اند و فقط ما در به خاطر آوردن آن مشکل داریم؟ تا به حال شده شماره تلفنی را فراموش کنید و 1 هفته بعد آن را به خاطر بیاورید؟ این موضوع گویای چه حقیقتی است؟ آن شماره کل آن مدت در حافظه شما بوده است. نتایج مطالعات روی افرادی که هیپنوتیزم شده اند یادآوری رویدادهای غیر معمول را تأیید کرد. تحت هیپنوتیزم خیلی راحت می توانید زمان 14 ماهگیتان را به خاطر آورید. روی صندلی بلند سبز رنگی نشسته اید. پرده زرد اتاق. شیشه کلوچه و قاشق قرمز رنگی که با آن پوره سیب زمینیتان را به طرف سقف پرتاب می کنید. بنابراین وقتی اطلاعات در حافظه شماست، بهتر است که ذهن ناخودآگاه خود را جهت یادآوری پیامی که کاملاً از خاطرتان رفته است تشویق کنید. استفاده از جملاتی مانند خیلی زود فراموش می کنم حافظه شما را ضعیف می کند. دفعه بعد که برای یادآوری چیزی تلاش می کردید به خود بگویید فعلاً از ذهنم پریده است یا بالاخره به یاد می آورم. وقتی این گونه حافظه تان را تشویق می کنید تأثیر بهتری دارد. هرگز به کسی نگویید که آدم فراموشکاری هستید. ذهنتان حرف شما را میپذیرد. هرچه بیشتر از حافظه ضعیفتان پیش دوستان و آشنایان بگویید، اوضاع بدتر می شود. از قدرت کلام آگاه باش. عبارت تأییدی. این یک حقه است که می توانید آن را در مدرسه اجرا کنید که البته امیدوارم این کار را انجام ندهید چون کار جالبی نیست. دوستتان آلین کاملا شاداب و سرحال به نظر می رسد، اما شما او را صدا می زنید و می گویید چی شده؟ آلین پاسخ می دهد هیچی، چطور مگه؟ شما می گویید مثل همیشه نیستی، مریض شدی؟ بعد یکی از دوستان دیگر می گوید آلین چرا رنگت پریده؟ و دوست دیگر می گوید چرا اینطوری شدی؟ مطمئنی حالت خوبه؟ سرانجام آلین بیچاره در خودش فرو می رود. زنگ تفریح غیبش می زند و روانه خانه می شود. چرا؟ چون همه ما پذیرای پیشنهادهای دیگران هستیم. افکار ما به گونه‌ای بر بدن ما تأثیر می گذارد که علم هنوز آن را نمی فهمد. اما این واقعیت دارد. این قسمت منفی ذهن است. اما با استفاده از چیزی که آن را عبارت تأییدی می نامیم، می توانیم از این قسمت استفاده مؤثری کنیم. عبارت تأییدی عبارتی مثبت است که شما با خودتان تکرار می کنید. بنابراین فرض کنید سردرد شدیدی دارید. به خود بگویید سرم آرام است
یا احساس آرامش و راحتی می کنم. وقتی این جملات را تکرار می کنید، احتمالاً کسی در درون به شما می گوید خیلی احمقی، حالت افتضاحه، اما به کارتان ادامه دهید. فکری که از احساس خوشایند با شما حرف می زند، کل ناخودآگاه شما را اشغال می کند. شاید 1 ساعت بعد با خودتان بگویید دیگر سرم درد نمی کند. آیا این اتفاقی بود؟ امکان ندارد؟ نه. وقتی ما احساس شادمانی و مثبت نگری داریم، مغزمان مقداری ماده شیمیایی در خون آزاد می کند. این مواد شیمیایی شامل اندورفین است که مسکن طبیعی به شمار می رود. یکی از پیشگامان استفاده از تأثیر تأیید بر ناخودآگاه، مردی فرانسوی به نام امیل کو بود. او دریافت که بیماران با استفاده از شیوه عبارت تأییدی زودتر بهبود می‌یابند. او این جمله را به زبان ساده بیان کرد: هر روز در هر شرایطی حالم بهتر و بهتر می شود. بنابراین ممکن است در یک مسابقه 2 با 2 شرکت کننده دیگر در حال رقابت باشید و احساس خستگی شدیدی کنید. سپس از این عبارت تأییدی استفاده کنید: من قویم، سرحالم. آنگاه به زودی احساس قدرت خواهید کرد. آیا عبارات تأییدی معجزه می کنند؟ شاید نه. آیا کمک کننده هستند؟ مطمئناً برای کل زندگیتان. فرقی نمی کند خواننده باشید یا قهرمان پرش ارتفاع. کلید یک اجرای خوب خودباوری و اعتماد به نفس است. عبارت تأییدی کمک می کند تا خودباوری و اعتماد به نفس را در خود ساخته و پرورش دهید. اگر مضطرب هستید، تکرار عبارت تأییدی مثل من آرامم می تواند به شما کمک کند که احساس بهتری داشته باشید. عبارات تأییدی پیچیده یا پیشرفته نیستند و اگر شما فردی روشن فکر و فرهیخته هستید، ممکن است به خود بگویید من این کارای بی‌ارزش رو انجام نمیدم. اما با این کار شما از بزرگترین ابزار برای کمک به زندگیتان غافل می شوید. قوانینی که باید به ذهن بسپارید: 1. همیشه مثبت نگر باشید. متوجه شدیم که ذهن جملات منفی را درک نمی کند. بنابراین استفاده از عبارات تأییدی مانند من با دوستم دعوا نمی کنم یا من عصبی نمی شوم مشکل را بدتر می کند. به جای آن بگویید ما دوستان خوبی هستیم یا حال من بسیار خوب است. 2. بنویسید یا بلند بازگو کنید. اگر فقط در فکر خود از عبارت تأییدی استفاده کنید، فکرتان به هر سویی می رود. مثلا نهار چی بپزم یا کلیدهامو کجا گذاشتم. نوشتن یا صحبت کردن بدن شما را به کار می گیرد. بنابراین تأثیر قدرتمندی بر جای می گذارد. 3. تکرار. انتظار نداشته باشید با 6 بار تکرار کردن یک عبارت مثبت زندگیتان را تغییر دهید. ارزش اصلی عبارات تأییدی این است که می توانید در مورد چیزی که باور دارید یا ندارید حرف بزنید، اما تکرار لازمه این کار است. راهکارهای غلط زندگیت را کنار بگذار. آیا بعضی ها دوست دارند رنج بکشند؟ گاهی اوقات بله. ممکن است با خود بگویند 1. با رنج کشیدن می توانم حس همدردی را برانگیزم. شاید درست باشد، اما همدردی دیگران خیلی طول نمی کشد. بعد از مدتی از صورت عبوس شما خسته می شوند و دوست دارند یک مشت حواله‌تان کنند. 2. اگر رنج بکشم توجه همه را به خود جلب می کنم. همه تقلای مرا می بینند. بین دوست داشتن و توجه دیگران را جلب کردن تفاوت زیادی وجود دارد. 3. اگر رنج زیادی بکشم خدا رنج مرا می بیند. دلش به حالم می سوزد و زندگیم را سر و سامان می دهد. 1. بیماری. گاهی اوقات بعضی افراد دیگران را با مریض بودن دور خود جمع می کنند. چرا این کار را می کنید؟ بگذارید دلیلش را بگویم.
چون خانواده و دوستان معمولاً شما را به حساب نمی آورند. سپس ناگهان بیمار می شوید. آن وقت برایتان غذا می آورند. به شما دارو می دهند. برایتان فیلم می گذارند. گل و شکلات برایتان می خرند و به شما توجه می کنند. ناگهان همه خانواده با شما مهربان می شوند. مجبور نیستید کارهای منزل را انجام دهید. می توانید مدرسه نروید. حالتان که بهتر شد، ناگهان صدایی می شنوید که می گوید پاشو اتاقتو تمیز کن. مریض بودن خیلی خوب است، مگر نه؟ می گویید اما مگر می توان تصمیم گرفت که بیمار شد؟ خب حداقل می توانید دراز بکشید یا وانمود کنید که بیمارید. همچنین وقتی درمانده به نظر می رسید، سیستم ایمنی بدنتان ضعیف می شود. بنابراین اغلب اوقات بیمار می شوید. اگر توجه کنید می بینید که اکثر افرادی که احساس طرد شدگی، سرخوردگی یا درماندگی دارند، اغلب اوقات بیمارند. به نظر می رسد این گونه دیگران را کنترل می کنند و به هدف خود می رسند. در حالی که بیمار بودن راهی برای کنترل کردن دیگران است، راه‌های بهتری هم برای رسیدن به این خواسته وجود دارد. 2. تنفر از والدین. تنفر از دیگران کار درستی نیست. مخصوصاً تنفر از والدین انرژی زیادی میبرد و گرفتاری‌ها و دردسر خودش را دارد. گاهی اوقات دوست داریم قبول نشویم، فقط برای اینکه والدینمان را تنبیه کنیم. اگر از والدینتان متنفرید، می‌خواهید به آنها ثابت کنید که در هر صورتی اشتباه می‌کنند و بهترین راه برای تنبیه کردنشان این است که به آنها نشان دهید الگوی اشتباهی دارند. و بهترین راه برای اثبات وجود این الگوهای اشتباه این است که زندگی خود را خراب کنید. حال از طریق رد شدن در امتحانات یا هر شیوه دیگری. بنابراین به آینده‌تان لطمه می‌زنید تا به آنها ثابت کنید که شیوه تربیتیشان اشتباه است. راهبرد نادرستی است، اما مردم این کار را انجام می‌دهند. خودآگاه یا ناخودآگاه. اما راه‌های بهتری برای جلب توجه و رسیدن به خواسته‌تان هست. چیزی را میابی که آن را میجویی. اگر بخواهید فهرستی از تمام چیزهایی که شما را آزار میدهند تهیه کنید، میتوانید 1000 مورد را یادداشت کنید. شاید بینیتان یا دندانهایتان را دوست نداشته باشید و شاید از فرم بدنتان خوشتان نیاید. احتمالاً والدین شما را نمیفهمند. دوستتان زیادی حرف میزند. اتاق خوابتان کوچک است. هیچ وقت پول کافی ندارید و دهن دوستتان بو می‌دهد. هرچه این فهرست طولانی تر می شود، احساس غمگینی بیشتری می کنید. هر روز با اضافه کردن موردی جدید به این فهرست، بدون شک افسردگیتان را تا آخر عمر تضمین می کنید. اگر فهرستی از موارد مثبت زندگیتان بنویسید، می توانید 1000 مورد پیدا کنید. ممکن است بگویید من سالمم. 2 گوش سالم، چشمهای خوب و لباسی برای پوشیدن دارم. تحصیل کردم. غذایی برای خوردن یا مکانی برای خوابیدن دارم. دوستای خوبی دارم، کتابای خوبی برای خوندن دارم. یک رایانه و 1 دوچرخه دارم. زنده‌ام. با خواندن این فهرست و اضافه کردن به آن در هر روز می توانید تا آخر عمر با شادمانی زندگی کنید. این شادمانی به علت حقایق اطرافتان نیست. به دلیل تصمیم شماست که می خواهید به دنبال چه چیزی باشید. البته افرادی وجود دارند که میگویند تفکر مثبت هیچ تأثیری ندارد. حدس بزنید چه اتفاقی افتاده است. آنها عموماً افراد غمگینی هستند. چرا به آنها توجه نکنیم؟ در یک کلام، اگر به دنبال دلیلی برای شاد بودن هستید، آن را پیدا می کنید. اگر به دنبال دلیلی برای افسردگی و ناراحتی هستید، آن را هم می یابید. به دنبال هرچه هستید، همان را پیدا می کنید. نگرش مهمتر از حقیقت است. قرار نیست که همه چیز را با 2 واژه خوب و بد مقایسه کرد. چرا به این فکر نکنیم که آنها صرفاً متفاوتند؟ مثلا بیایید در مورد قد صحبت کنیم. برای مثال، نکات خوبی در مورد قد بلند. مردم به شما توجه می کنند. در بازی والیبال و بسکتبال موفق ترید. مدل ها همه قد بلندند. در کنسرت ها و سینماها دید بهتری دارید. دستتان
به قفسه های بالایی آشپزخانه می رسد. نکات خوبی در مورد قد کوتاه. سفر کردن با اتوبوس و هواپیما برایتان راحت تر است. لباس و کفشتان جای کمتری در چمدان می گیرد. پاهایتان از رخت خواب بیرون نمی زند. نکات خوبی در مورد قد متوسط. خیلی راحت لباس و کفش اندازه شما پیدا می شود. برای خرید لباس حق انتخاب زیادتری دارید. راحت‌تر رانندگی می کنید. سرتان در بهترین موقعیت قرار دارد. قرار نیست که هر کدام از این ویژگی ها بهتر از دیگری باشند. آنها با هم متفاوتند و این در مورد خیلی از مسائل زندگیمان صدق می کند. خانواده‌مان، مکان زندگیمان، ظاهرمان و تجارب زندگی. به زندگی به صورت خوب یا بد نگاه نکنید. متفاوت ببینید. در یک کلام، نگرش شما مهمتر از حقایق موجود است. همان چیزی بر سرت می آید که منتظرش هستی. توجه کرده اید زمانی که با اوقات تلخی از خانه بیرون می روید، افراد خشمگین را نیز ملاقات می کنید؟ وقتی که مدرسه را با عصبانیت ترک می کنید، افرادی که جلوی ایستگاه اتوبوس منتظرند هم همگی عصبانی اند. برعکس این حالت نیز وجود دارد. وقتی عاشقیم، دنیا چقدر متفاوت است. جهان آینه رفتار ماست. چیزی که در درون احساس می کنید، در بیرون می یابید. به همین علت نمی شود زندگی را فقط با درست کردن ظاهر آن رو به راه کرد. اگر رفتار مردم خیابان غیر دوستانه است، رفتن به خیابان دیگر کمکی نمی کند. اگر کسی در مدرسه به شما احترام نمی گذارد، عوض کردن مدرسه کاری از پیش نمی برد. باید خودتان را تغییر دهید. جهان انعکاسی از شما و افکار شماست. برای مثال، آزاده برای رفتن به یک مهمانی جشن تولد آماده می شود. با خود می گوید هیچ کی اونجا مشتاق حرف زدن با من نیست. میدونم که بهم خوش نمیگذره. او با ظاهری افسرده به مهمانی می رسد. خود را در گوشه ای از خانه پنهان می کند، زیرا مطمئن است که تلاش بیفایده است. همه می بینند که او از آن مکان لذت نمی برد، پس برای حرف زدن با او پیش قدم نمی شوند. آزاده موفق شد که زمان خود را به شکل وحشتناکی بگذراند و بعد افراد آن مهمانی را مقصر کار بداند. مثالی دیگر، زوشا معتقد است که مردم اساساً خونگرم و دوست داشتنی هستند. او به همراه خانواده‌اش برای تعطیلات به جزیره کیش می رود. با چه افرادی در کیش ملاقات می کند؟ مطمئناً افراد مهربان و با محبت. هر جا که به همه خوش می گذرد، سر و کله‌اش پیدا می شود. افراد شاد و سرزنده غالباً افراد شاد و سرزنده را می یابند. افرادی که همیشه اوقات خوبی دارند در انتظار لحظات خوب بودند. شاد بودن یک انتخاب است. بعضی ها همیشه شاد هستند و بعضی ها هیچ وقت خوشحال نیستند. حقیقت این است که این ما هستیم که با وجود تمام مشکلات شاد بودن را انتخاب می کنیم. آیا تا به حال با دوستتان دعوا کرده اید؟ در امتحانی رد شده اید؟ والدینتان در خانه حبستان کردند؟ بیمار شده و یا از دوستی ضربه خورده اید؟ آیا برایتان پیش آمده که به پول احتیاج داشته باشید و والدینتان پولی به شما ندهند؟ آیا تا به حال دوست یا خویشاوندی را از دست داده اید؟ آیا تا به حال شده است که کاری را شما انجام دهید و شخص دیگری تحسین شود؟ این اتفاقات برای همه ما می افتد و بعد می گوییم این ماجرا روز یا هفته یا سال مرا خراب می کند و همینطور هم می شود. اما افراد خوشحال می گویند هر اتفاق بدی هم که برای زندگیم پیش بیاید من مصمم هستم که شاد باشم. شاد بودن از خواستن نشأت می گیرد. شما با کنترل کردن افکارتان آن را به دست می آورید. این ذهن شماست. شما تصمیم می گیرید که به چه چیزی فکر کنید. یادم می آید در گذشته منتظر بودم که زندگیم آسان‌تر شود. فکر می کردم وقتی مشکلات کمتری داشته باشم شادتر خواهم بود. بعد متوجه نکته جالبی شدم. افراد بسیار شادی که می شناسم مشکلات بیشتری نسبت به من دارند.
شاید شما هم متوجه این نکته شده باشید. افرادی که به نظر خوشحال‌ترند معمولاً زندگی سختی داشتند و به احتمال زیاد هنوز مشکلات بزرگی دارند. اما آنها خوشحالند، زیرا زمانی تصمیم گرفتند که شاد بودن تنها راه زندگی کردن است. شاد بودن مانند تصادف برایتان اتفاق نمی افتد. چیزی است که شما انتخاب می کنید. اخیراً با یک شبکه رادیویی مصاحبه‌ای داشتم. رنا خانم مصاحبه کننده به من گفت: من به تازگی طلاق گرفتم. در حال حاضر تحت پیگرد قانونی هستم. خونم به تازگی آتیش گرفت و با خاک یکسان شد و دکترم بهم خبر داد که برای 3مین بار سرطانم عود کرده. اما او گفت: میدونی با وجود این شرایط خوشحالم. رنا می گفت: شما خوشحالی را در غیاب مشکلات نخواهید یافت. شاد بودن را با وجود مشکلاتتان پیدا کنید. این شما هستید که انتخاب می کنید. آکادمی ذهن زیبا. انسانی شاکر باش تا شاد شوی. چیزی را می‌بینیم که آماده دیدنش هستیم. ممکن است چیزی به شما خیره شود. در 10 سالگی تنها دارایی ارزشمندم توپ فوتبالم بود. با توپم غذا می‌خوردم و می‌خوابیدم و هر هفته آن را واکس می‌زدم به جای کفش‌هایم. همه چیز را در مورد توپ فوتبال می‌دانستم، اما در مورد چیزهای دیگر، مثلا اینکه بچه‌ها از کجا می‌آیند، کمی گیج بودم. یک روز عصر که داشتم در خیابان بازی می‌کردم، توپ گرانبهایم را گم کردم. همه جا را گشتم. فهمیدم یک نفر آن را دزدیده است. سرانجام زنی را دیدم که معلوم بود چیزی زیر کتش پنهان کرده است. از او پرسیدم: چرا توپ بیچاره منو زیر لباستون قایم کردین؟ معلوم شد که او توپ فوتبالم را بر نداشته است. اما آن روز عصر فهمیدم بچه‌ها چجوری به دنیا می آیند و اینکه زنی حامله در ماه 9 بارداریش چه شکلی است. همان روز توپم را پیدا کردم. موضوعی که مرا بیشتر از هر چیزی شگفت زده کرد این بود که چرا قبل از 10 سالگی تا به حال به خانم‌های باردار توجه نکرده بودم و چرا از آن به بعد آنقدر آنها را می دیدم. در یک کلام، زمانی که آماده شنیدن اطلاعات جدید هستیم به آنها می رسیم، وگرنه ممکن است به صورتمان خیره شوند و ما آنها را نبینیم. زندگی و موفقیت قانون دارد. اگر با یک آسانسور به آخرین طبقه بلندترین ساختمان شهر بروید و سپس از پشت بام بپرید، چه اتفاقی می افتد؟ اگر جاذبه را باور نداشته باشید چطور؟ خواهید افتاد؟ اگر بعد از ظهر ساعت 3 بروید، باز هم می افتید؟ جاذبه یکی از قوانین طبیعت است و به اینکه شما با آن اعتقاد دارید یا نه اهمیتی نمی دهد. در هر صورت وجود دارد. قوانین طبیعت جهان و هر چه را که در آن است کنترل می کند. این قوانین حرکات سیاره‌ها، چرخه جذر و مد و تغییر فصول را تحت کنترل دارد. اکثر انسان‌ها باور دارند که همه چیز در این جهان با قوانینی اداره می‌شوند که رؤیت پذیر نیستند. مثل جاذبه، مغناطیس، الکتریسیته. اما زمانی که صحبت از زندگی، موفقیت و شکست‌هایشان می‌شود، از سرنوشت، شانس و بدبیاری صحبت می‌کنند. قوانین طبیعی و اصول دیگری نیز وجود دارد که زندگیتان را به اندازه نیروی جاذبه تحت تأثیر قرار می‌دهند. چگونگی استفاده از آنها شکست و موفقیت شما را تعیین می‌کند. این قوانین درست مثل نیروی جاذبه نامرئی هستند، اما می‌توانید تأثیر آنها را ببینید. اهل هر جا باشید و به هر کاری مشغول باشید، این قانون برای همه یکی است. می توانید بر طبق این قوانین کار کنید یا آنها را قبول نداشته باشید. قانون دانه ها.
نگاهی به درخت سیب بیاندازید. شاید بیشتر از 500 سیب روی شاخه‌هایش باشد که هر کدام 10 دانه دارد. شاید بپرسید که چرا برای کاشتن چند درخت بیشتر اینقدر دانه وجود دارد. طبیعت به ما درس می‌دهد. به ما می‌گوید بسیاری از دانه‌ها هرگز رشد نمی‌کنند. بنابراین اگر می‌خواهی به خواستت برسی، بهتر است که بیشتر از یک بار امتحان کنی. شاید به این معنا باشد که باید برای به دست آوردن یک شغل 20 مصاحبه انجام دهید. برای خرید یک جفت کفش باید 10 جفت کفش را امتحان کنید. برای یافتن یک دوست خوب در مدرسه باید 100 نفر را ملاقات کنید. همچنین به این معناست که افراد موفق اغلب اوقات شکست می‌خورند. آنها دانه‌های زیادی می‌کارند. علاوه بر آن قانون دانه‌ها می‌گوید نابرده رنج گنج میسر نمی‌شود. شما خاک را زیر و رو می‌کنید، دانه می‌کارید، به دانه‌ها آب می‌دهید. اینها یعنی تلاش می‌کنید. برای مدتی منتظر می‌مانید، صبر می‌کنید و بعد دانه‌های خود را برداشت می‌کنید. بنابراین تلاش به علاوه صبر برابر است با نتیجه. گاهی اوقات ما این اصل را فراموش می‌کنیم. می‌پرسیم اگه امروز دونه بکارم فردا چی دارم؟ پاسخ شما این است: دانه‌های خیس و مرطوب. قانون دانه‌ها می‌گوید امروز می‌کارید و بعداً برداشت می‌کنید. الان دانه‌ای می‌کارید و 4 ماه بعد برداشت می‌کنید. سامی می‌گوید اگه از مدرسه لذت می‌بردم اون وقت خیلی خوب درس می‌خوندم، اما الان اصلاً دوست ندارم تلاش کنم. اشتباه می‌کنی سامی. هر وقت شروع به تلاش کردید لذت خواهید برد. در آن زمان کم کم حس خوبی نسبت به کار مد نظر پیدا می‌کنید. اول تلاش، بعد نتیجه. این یک قانون است. رام می‌گوید هر وقت به من ترفیع دادید اون وقت دیگه سر کار نمی‌خوابم. رؤیا می‌گوید حقوقمو افزایش بدید دیگه خودمو به مریضی نمیزنم. دینا می‌گوید اگر رابطه خوبی با همسرم داشتم بهتر باهاش برخورد می‌کردم. راه کاملا اشتباهی پیش گرفته اید. ابتدا باید تلاش کنیم. وقتی از قانون دانه‌ها آگاه باشیم زیاد ناامید نمی‌شویم و دیگر حس قربانی بودن را نداریم. قوانین طبیعت چیزی نیستند که ما از آنها دلخور شویم. فقط باید آنها را بفهمیم و همراه با آنها تلاش کنیم. قانون علت و معلول. تا به حال شنیده اید که کسی بگوید من صبح زود بیدار میشم، ورزش میکنم، درس میخونم، تمام تلاشمو برای کارهام انجام میدم و هیچ اتفاق خوبی در زندگیم رخ نمیده. اگر زندگیتان خسته کننده و یک نواخته است، به میزان تلاش هر روزتان توجه کنید. زندگی جریان انرژی است و در فیزیک در مورد جریان‌های انرژی خوانده اید. برای کاری انرژی مصرف می‌کنید و نتیجه‌ای عایدتان می‌شود. تلاش لازمه موفقیت است. حتی برای آن دسته از دانش آموزانی که به نظر می‌رسد با اندکی مطالعه کردن نمره کامل می‌گیرند. شرط می‌بندم که اکثر آنها زمانی که به خانه می‌روند آنقدر درس می‌خوانند تا مغزشان منفجر شود، اما دوست دارند که باهوش جلوه کنند. بنابراین وانمود می‌کنند که لای کتاب را هم باز نکردند. باور کنید. در یک کلام، نتیجه بهتری می‌خواهید؟ بیشتر تلاش کنید. امواج. زندگی در میان امواج جریان دارد. حتما در مورد امواج صدا، امواج نور، امواج مغزی و مایکروفر شنیده اید. به زبان غیر علمی امواج تمایل دارند که با هم حرکت کنند. به این معنا که مشکلات خانوادگی، دعوت شدن به جشن تولد،
هزینه تعمیرات ماشین و تکالیف مدرسه هم دوست دارند با هم اتفاق بیفتند. اگر این را در نظر داشته باشید، خیلی مضطرب نمی‌شوید. می‌توانید از پیش برنامه‌ریزی کنید. وقتی 1 ماه قبض پرداختی دریافت نکردید، با خود بگویید این پول را برای موج بعدی کنار می‌گذارم. وقتی توسط یک موج گرفتار شدید، به خودتان بگویید میدونم این شرایط موقتیه. قانون معجزه تلاش. گاهی اوقات به نظر می رسد که بعضی ها خیلی خوش شانسند. مثلا تمام دوستانتان شغل‌های پاره وقت خوبی دارند، پول خوبی کسب می کنند. شما هم نیاز به شغلی دارید که مقداری پول پس انداز کنید و تنها شغلی که یافتید در یک کارواش است. از خودتان میپرسید آیا میخوام تو باد و بارون بایستم، ماشین بشورم و پول کمی بگیرم؟ اگر شستن ماشین تنها کاری است که یافتید، بروید و آن را انجام دهید. بعضی اوقات با سختگیر بودن اشتباهات زیادی انجام میدهیم. ممکن است با رد کردن این شغل فرصتهای بعدی را از دست بدهید. اگر این تنها شغلی است که به دست آورده اید، آن را انجام دهید و در آن حرفه‌ای شوید و تماشا کنید که این کار چطور شما را به سمت بهتری سوق می‌دهد. اگر نتوانستید کار بهتری به دست آورید، از کارهای کوچک شروع کنید. این گونه در زندگیتان پیشرفت می‌کنید. 1. با بالا بردن سطح مهارت‌هایتان. 2. در دیدرس افراد مناسب قرار گرفتن. 3. تعهداتتان را نشان دادن. اگر به کار در کارواش ادامه دهید، احتمال دارد 1. به اعتماد به نفسی برسید که قبلا از آن برخوردار نبودید و این بسیار سودمند است. 2. ممکن است کسی به شما توجه کند یا باعث شود ترفیع شغلی بگیرید. یا یک نفر بشنود شما در کارواش کار می کنید و از شما بخواهد که برای آنها کار کنید. یا روزی فردی به کارواش بیاید و بگوید شما خیلی مؤدبید. چه کارگر خوبی. بیا برای من کار کن. من 2 برابر حقوق اینجا به تو دستمزد میدم. هیچ تجربه‌ای به هدر نمی رود. همچنین استخدام شدن در شغل دوم با تجاربی که از شغل اول به دست آورده اید ساده تر است. تلاش کنید. موقعیت‌های خوب شما را پیدا می کنند. به این کار کسب اعتبار می گویند. یعنی هر چیزی به چیز دیگر منجر می شود. بهشت را به بها می دهند، نه بهانه. وقتی در یک بازی کوچک می بریم، به مرحله سخت تری می رویم و بعد از آن به مرحله‌ای که از آن 2 سخت تر است. زمانی که به مدرسه رفتیم از کلاس اول شروع کردیم، بعد به کلاس 2 و 3 رفتیم. این یک سیستم مؤثر است و این قانون را بازگو می کند. هرچه پیشرفت کنید بازی‌ها سخت تر می شوند. خیلی از افراد این مفهوم را متوجه نمی شوند. دونا تلاش می کند تا هزینه اتومبیلش را خود بپردازد. در طول 20 سال کار کردن فقط مقدار کمی پسنداز دارد. او می گوید اگه چند 10 میلیون پول داشتم می دونستم چطور اونو پسنداز کنم. اشتباه است. دونا، مأموریت الان تو این است که یاد بگیری چطور کمی پسنداز کنی. 1000 بعد از 100 می آید و بعد میلیونر خواهی شد. زندگی پیشرفتی تدریجی است. سوال همیشگی این است: با امکانات اکنونتان چه کار می کنید؟ وقتی پاسخ شما کار خاصی انجام نمی دهم است، چیز بهتری عایدتان نمی شود. در یک کلام، زندگی به تلاش شما پاداش می دهد، نه به بهانه هایتان. در زندگی همه چیز به هم مربوط است. همه چیز به هم مرتبط است. توجه کرده اید هر وقت منظم ورزش می کنید غذایتان هم سالم تر می شود؟ تا به حال توجه کرده اید که وقتی غذای سالم می خورید انرژی بیشتری دارید. بنابراین احساس می کنید که دوست دارید بیشتر ورزش کنید. همه چیز به هم مرتبط است. فکر شما بر احساس شما تأثیر می گذارد. احساس شما بر مدل راه رفتنتان تأثیر می گذارد. شیوه راه رفتنتان بر مدل حرف زدنتان تأثیر می گذارد. مدل حرف زدنتان بر شیوه تفکرتان تأثیر می گذارد. تلاش شما در یک قسمت از زندگیتان بر بخش‌های دیگر زندگی تأثیر می گذارد.
وقتی تلاشتان را در مدرسه بیشتر می کنید، احساس بهتری در خانه دارید. وقتی احساس بهتری در خانه دارید، احساس خوبی در مدرسه دارید. همه اینها چه نکته‌ای را یادآور می شوند؟ همه چیز به هم مرتبط است و همه چیز بر دیگر چیزها تأثیر می گذارد. به این معناست: 1. برای پیشرفت در زندگی خود از هر مسیر مثبتی که می توانید شروع کنید. ممکن است نقطه شروع شما از طریق پس‌انداز کردن، نوشتن فهرست اهداف یا رفتن به باشگاه باشد. این مسیر مثبت شما را به مسیرهای مثبت دیگری سوق می دهد، زیرا همه چیز به هم مرتبط است. 2. مهم نیست که کجا و چه زمانی این تلاش را آغاز کرده اید. مهم این است که شما شروع کرده اید. 3. البته حالت معکوس این رابطه نیز صدق می کند. اگر اجازه دهید یک قسمت از زندگیتان از هم بپاشد، زندگیتان به سرعت رو به وخامت خواهد رفت. پس باید حواستان را جمع کنید. در یک کلام، اگر برای یک قسمت از زندگیتان تلاش کردید، احساس بهتری در قسمت‌های دیگر دارید. مهم تلاش شماست. هیچ کاری را دست کم نگیر. شغل من در گذشته کشیدن پورتره بود. مردم از من میپرسیدند چطور میتوانی اینقدر زیبا نقاشی کنی؟ راز زیبا نقاشی کشیدن تو در چیست؟ هیچ رازی در کار نیست. کشیدن یک تصویر دقیق به 1000 چیز بستگی دارد. رسم دقیق چشم‌ها این است که تناسب واقعی آنها را رعایت کنیم. رنگ چشم، فاصله دو چشم از یکدیگر، زاویه بینی، شکل دهان، کشیدن انحنای دقیق و خاص لب‌ها، رنگ پوست، شکل و انحنای پیشانی، تمام این جزئیات نقاشی را شبیه بازی گلف می‌کند. کوچکترین نکات مورد توجه است. برای ضربه عالی باید آن را در ذهنتان تصور کنید. زانوهایتان را خم کرده، سرتان را ثابت نگه دارید. فکرتان را متمرکز کنید و جهت مناسب را انتخاب کنید. ماجرای دلخوری از دوستتان را فراموش کرده و بدنتان را آرام کنید. چوب گلف مناسب را انتخاب نموده و به توپ نگاه کنید. و این جزئیات گلف را شبیه اداره کردن یک رستوران کرده است. سرویس بهداشتی تمیز، مکان مناسب، منوی جالب توجه، آشپزخانه پاکیزه، کارکنان دوست داشتنی، مواد با کیفیت که البته در چند هفته اول بازدهی خوبی نخواهد داشت. موفقیت در هر چیزی نتیجه انجام دادن یک کار بزرگ نیست. به علت انجام دادن درست صدها کار کوچک است، البته مداوم. بهبود نتیجه بهتر شدن در انجام دادن کارهای کوچک است. بازنده ها در انتظار یک زمان طلایی هستند که زندگیشان را تغییر دهد. برنده ها می دانند که تلاش مداوم و روزانه در کارهای کوچک زندگیشان را تغییر می دهد. در یک کلام، راز این است که هیچ رازی در کار نیست. نظم را سرلوحه زندگی قرار بده. اگر برای انجام دادن کارهای کوچکی که دوست ندارید نظم داشته باشید، می توانید به خوبی از پس کارهای بزرگ زندگیتان برآیید. نظم کلمه دلخواه خیلی از افراد نیست، اما نظم شخصی باعث پیشرفت می شود. زندگی انتخابی بین لذت آنی و پاداش بلند مدت است. نظم شخصی در کارهای کوچک مثل مطالعه به جای تماشای تلویزیون منجر به انجام دادن کارهای بزرگ می شود، یعنی کسب نمرات بهتر. نظم شخصی در کارهای کوچک، مثلا رفتن به باشگاه 3 جلسه در هفته، منجر به انجام دادن کارهای بزرگ می شود، یعنی زندگی سالمتر. نظم شخصی در کارهای کوچک
مثل پسنداز کمی از پول تو جیبیتان در روز به جای خرید تنقلات منجر به انجام دادن کارهای بزرگ می شود، یعنی خرید لپتاپ مد نظرتان. کلید نظم شخصی در این است که بدانید چرا چیزی را می خواهید. اگر هدفی داشته باشید که برای دستیابی به آن نیازمند پول هستید، پسنداز کردن آسان تر است. اگر می دانید چرا به دنبال کسب نمرات بهتر هستید، مطالعه کردن آسان تر است. نکته دیگر در مورد نظم. وقتی منظم هستید، این نظم در همه کارهای شما مشهود است. بنابراین زندگی شخصیتان را کنترل می کنید و کسی برایتان تصمیم نمی گیرد. وقتی نظم شخصی ندارید، آن را از بیرون دریافت می کنید. افرادی که نمی توانند به کارهای خود نظم دهند، عموماً صاحب مشاغلی می شوند که به آنها دستور داده می شود. اتفاقات کوچک مقدمه اتفاقات بزرگ است. اصل قورباغه‌ای. یک داستان قدیمی در مورد قورباغه و ظرف آب وجود دارد. اگر قورباغه شاد و سرحال را درون یک ظرف آب جوش بیاندازیم، قورباغه چه عکس‌العملی نشان می‌دهد؟ بیرون می‌پرد. قورباغه فوراً تصمیم می‌گیرد اینجا خوب نیست، من می‌روم. اما همان قورباغه یا یکی از اقوامش را بردارید و در ظرف آب سرد قرار دهید. ظرف را روی گاز قرار داده و آرام آرام گرم کنید. سپس چه اتفاقی می‌افتد؟ قورباغه در حال ریلکس کردن است. فقط چند دقیقه بعد با خود می‌گوید به نظرم هوا گرم است. کمی بعد یک قورباغه پخته داریم. نتیجه اخلاقی این داستان چیست؟ وقتی تغییر به صورت تدریجی است، قورباغه متوجه تغییرات نمی‌شود تا وقتی که خیلی دیر شده است. ما هم درست مثل قورباغه می‌توانیم گول بخوریم و ناگهان خیلی دیر می‌شود. سوال: اگر فردا از خواب بیدار شوید و ببینید 20 کیلو اضافه وزن دارید، آیا نگران می‌شوید؟ مطمئناً. با فوریت‌های پزشکی تماس می‌گیرید و می‌گویید یه موقعیت اورژانسی پیش اومده، من چاق شدم. اما اگر این شرایط به صورت تدریجی رخ دهد چطور؟ 1 کیلو در این ماه، 1 کیلو ماه بعد. به این ماجرا توجه نمی‌کنیم و ناگهان 20 کیلو اضافه وزن داریم. اگر روزی کمی بیشتر از پولتان خرج کنید، اتفاق خاصی نمی‌افتد. اما اگر این کار را فردا و پس فردا و روزهای بعدش هم انجام دهید، بی پول خواهید شد. افرادی که اضافه وزن پیدا می‌کنند، بی پول می‌شوند و در امتحان‌ها رد می‌شوند، در ابتدا اوضاعشان بد نبود. کمی امروز، کمی فردا و بعد یک روز بوم و آنها به خود آمدند. چه شد؟ اتفاقات کوچک به اتفاقات بزرگ می‌پیوندند، مثل قطرات آب که صخره را سوراخ می‌کنند. اصل قورباغه‌ای به ما می‌گوید که مواظب روند زندگیمان باشیم. هر روز از خود بپرسیم به کجا می‌روم؟ آیا نسبت به سال گذشته سالمتر، شادتر و موفقتر هستم؟ اگر نه، نیاز داریم مسیر زندگیمان را تغییر دهیم. روی راه حل‌ها تمرکز کن، نه مشکلات. فرض کنید سوار هواپیما هستید که بال هواپیما آسیب می‌بیند. دوست دارید عکس‌العمل خلبان چگونه باشد؟ دوست دارید خلبان پرواز بگوید آرام باشید و کمربندها را ببندید. مسیر پرتکان و ناهمواری در پیش داریم، اما راهی برای رفع مشکل پیدا می‌کنیم. یا ترجیح می‌دهید که کاپیتان پرواز به هر طرف بپرد و فریاد بزند همه ما می‌میریم، ما کشته می‌شویم. کدام یک از این دو شما را سالم بر زمین می‌نشانند؟ حالا در مورد زندگیتان فکر کنید. شما خلبان زندگیتان هستید. به نظرتان با کدام شیوه می‌توانید مشکلاتتان را حل کنید؟ راهی خواهم یافت یا من می‌میرم؟ این ماهیت تفکر مثبت است. شاید موفقیت شما را تضمین نکند، اما بهترین شانس را به شما می‌دهد. بازنده ها آنقدر روی مشکلات تمرکز می‌کنند که فقط مشکلات را می‌بینند. افراد مثبت نگر به راه حل‌های ممکن فکر می‌کنند و با تمرکز روی راه‌های موجود به مقصدشان می‌رسند. مراقب کلامتان باشید. 2 کشتیگیر می‌خواهند روی تشک بروند. اولی می‌گوید تلاش می‌کنم تا ببرم. دومی می‌گوید خواهم برد.
شما روی کدام یک شرط می‌بندید؟ کلماتی که انتخاب می‌کنیم میزان جدیت ما را نشان می‌دهد. نظرتان راجع به افرادی که می‌گویند سعی می‌کنم سر وقت حاضر باشم چیست؟ آنها همیشه دیر می‌آیند. یا در مورد افرادی که می‌گویند سعی می‌کنم خودم را برسانم. آنها هرگز پیدایشان نمی‌شود. کلمه سعی کردن برای بازنده هاست. این یعنی شما مانند برگی در مسیر باد هستید. افراد فعال از کلمه ضعیفی مانند سعی کردن استفاده نمی کنند. عبارت انجام خواهم داد را جایگزین سعی می کنم کنید. آن کار را انجام خواهم داد. آنجا خواهم بود. امتحان شیمی را پاس خواهم کرد. کلمه دیگری که اغلب اوقات از آن به نادرستی استفاده می کنیم نمی توانم است. فرض کنیم شما هنوز شنا کردن بلد نیستید. فردی از شما می پرسد میتونی شنا کنی؟ بهتر است بگویید هنوز نه. شکی نیست اگر زمان بگذارید حتما قادر به شنا کردن خواهید بود. با گفتن نمیتوانم اشاره میکنید که این شرایط همیشگی خواهد بود که البته درست نیست. خیلی وارد بحث‌های تخصصی شدم؟ خیر. کلماتی که استفاده میکنید پیامی به ذهن ناخودآگاه شما میفرستند. به شما پیام میدهد آیا من خود را تحت کنترل دارم یا نمیتوانم خود را کنترل کنم؟ سر قولتان بمانید. چند بار دوستانتان به شما گفتند کمک میکنم و کمکی نکردند. تماس میگیرم و تماسی نگرفتند. پولی که قرض گرفتم را پس میدهم و کلاً فراموش کردند پولی به شما بدهند. احساستان نسبت به این مدل دوستانتان چیست؟ احترامی را که قبلاً به آنها میگذاشتید دیگر نمیگذارید. به آنها اعتماد ندارید. اگر میخواهید دیگران به شما احترام بگذارند به قولتان عمل کنید. قولی ندهید که نمیتوانید انجام دهید. اگر فردی از شما درخواستی کرد و شما نمیخواستید آن را انجام دهید بگویید این دفعه نمیتونم. اگه نظرم عوض شد بهت خبر میدم. این راهبرد شما را از قرار گرفتن در موقعیت آزاردهنده نجات میدهد. زندگی را ساده تر می کند و اجازه نمی دهد شرمنده دیگران شوید. وقتی به قولهایتان عمل می کنید، مورد اعتماد دوستانتان قرار می گیرید و پاداش این کار این است که خودتان را باور می کنید. افراد موفق خود را نمی گیرند ولی قولهایشان را جدی می گیرند. مرتب باشید و وسایل اضافه را دور بریزید. دوست دارید احساس بهتری نسبت به خود داشته باشید؟ پس اتاقتان را تمیز کنید و از شر وسایل اضافه خلاص شوید. آزمایش‌های روانشناسی نشان می‌دهد که مردم در اتاق‌ها و دفاتر شلوغ و به هم ریخته بیشتر مضطرب می‌شوند. در محیط تمیز و پاکیزه احساس آرامش بیشتری داریم. رودخانه‌های طبیعی خود را شستشو می‌دهند. درخت‌ها، برگ‌ها و میوه‌های پوسیده را دور می‌اندازند. وقتی به حمام می‌روید احساس بهتری دارید. همینطور اتاق خوابتان. می توانیم از طبیعت بیاموزیم. طبیعت آنچه را که نیاز دارد نگه می دارد و زباله‌هایش را دور می ریزد. به این کار سازماندهی می گویند. اگر می خواهید احساس بهتری نسبت به زندگی خود و درس‌هایتان داشته باشید، مرتب شوید. میزتان را تمیز کنید. کتاب‌ها و پوشه‌هایتان را مرتب کنید. شاید بگویید میز من شلوغه. اما شلوغ و منظمه. چه حسی دارید وقتی برای عمل جراحی به اتاق عمل می روید و تیم جراحی را در بین یک خروار سوزن مستعمل، بانداژ، بطری‌های خالی و کاغذ همبرگر ببینید؟ سرپرست جراحان می گوید آروم باشید. درسته اینجا شلوغ و به هم ریخته است اما همه چی تحت کنترل ماست. اگر هدفتان ارزشمند است پس وجود نظم الزامی است. آتش‌نشان‌ها می‌دانند که کلاه آتش‌نشانیشان را کجا گذاشته‌اند. رانندگان آمبولانس جای مشخصی برای قرار دادن سوئیچ آمبولانس دارند. برای مرتب کردن اطرافتان آن را به قسمت‌های کوچکی تقسیم کنید. به جای آنکه بگویید امروز کل خانه را تمیز خواهم کرد، تصمیم بگیرید که فقط یک قفسه را تمیز کنید و بعد از آن سر وقت قفسه دیگر بروید.
شروع کردن سخت ترین قسمت کار است. درخواست کنید. وقتی 4 ساله بودید زیاد سوال می کردید. مامان میتونم بستنی بخورم؟ بابا برام تفنگ میخری؟ احتمالاً هنوز هم از والدینتان در مورد هدایا، پول، حمایت‌ها یا هر چیز دیگری سوال می کنید. اما شاید فراموش کرده اید که از دیگران درخواست کمک کنید. اگر همه تلاشتان را برای تعمیر دوچرخه‌تان، سر درآوردن از یک نرم افزار رایانه‌ای یا تشکیل یک تیم فوتبال انجام داده اید و هنوز سردرگم هستید، از خود بپرسید که چه کسی میتواند در این کار به شما کمک کند. همسایه‌ها، معلم‌ها و دوستانتان غالباً از اینکه بتوانند کمکی کنند خوشحال میشوند. اما اگر از آنها تقاضای کمک نکنیم، کمک نخواهند کرد. مردم میتوانند برای در اختیار گذاشتن وقتشان بسیار سخاوتمند و حاضر به خدمت باشند. مخصوصاً زمانی که تلاش زیاد شما را می‌بینند، کمک بیشتری می‌کنند. در یک کلام، اگر درخواست کمک نکنید، کسی به کمکتان نمی‌آید. از دیگران بیاموزید. شما با گوش دادن به حرف‌های خانواده و دوستانتان یاد گرفتید صحبت کنید. با نگاه کردن به اطرافتان یاد گرفتید راه بروید، غذا بخورید، آواز بخوانید و خیلی کارها انجام دهید. آنها الگوی شما بودند. حدس بزنید چه اتفاقی می‌افتد. این روش هنوز هم کارایی دارد. اگر می‌خواهید در کارهایتان موفق باشید، به بقیه نگاه کنید و از آنها بیاموزید. راه رفتن افراد با اعتماد به نفس را ببینید و آنطوری که آنها راه می‌روند راه بروید. به شیوه صحبت کردن افراد با اعتماد به نفس گوش دهید و مانند آنها صحبت کنید. یک فرد ثروتمند بیابید و مانند او پول پس‌انداز کنید. اگر می‌خواهید شاگرد خوب، ورزشکار موفق یا موسیقیدان حرفه‌ای شوید، برای خود الگوی خوبی پیدا کنید. سوال بکنید، از افکارشان سر درآورید. یاد بگیرید که چگونه فکر می‌کنند. مطمئناً در طول زمان شما شیوه‌تان را بهبود خواهید بخشید. وجود یک الگو باعث حرکت شما می شود. قبل از اینکه دیر شود به اشتباهاتت اقرار کن. فرض کنید که ماشین جدید پدرتان را قرض می گیرید و آخرین جمله اش به شما این است که هر کاری می کنی فقط روی ماشین خط نیفته. بعد از 20 دقیقه که تازه خانه را ترک کرده اید، ناگهان محکم به چراغ راهنمایی برخورد می کنید و رنگ در طرف راننده می ریزد. وقتی آن شب به خانه می روید، آرزو می کنید که پدرتان خواب باشد تا ماجرا را به او نگویید. متاسفانه او مشغول نگاه کردن تلویزیون است. بنابراین با خودتان می گویید پدر در حال استراحت کردنه. الان اذیتش نمی کنم. بعداً بهش میگم. کمی بعد پدرتان تلویزیون را خاموش می کند. با خودتان می گویید نمیخوام خواب شب پدرمو به هم بریزم. صبح بهش میگم. صبح روز بعد که بیدار میشوید، پدرتان در حال خوردن صبحانه است. با خودتان میگویید اگه الان بگم صبحانه از گلوش پایین نمیره. بعداً میگم. تلفن زنگ میزند. یکی از همکاران پدرتان است که در مورد حادثه‌ای در سر کار تماس گرفته است. به نظر میرسد که این تماس پدرتان را خیلی عصبانی کرده. با خودتان میگویید الان عصبانیه. بهتره تا زمانی که ناراحته در مورد ماشین چیزی نگم. پدرتان به پارکینگ می رود. ماشین را می بیند و خانه را روی سرش می گذارد. الان او آنقدر عصبانی است که می خواهد شما را بکشد. حالا نگاه کنید اینجا چه اتفاقی افتاده است. شما گفتن یک امر حتمی را به تعویق انداختید. به جای آنکه موضوع را زودتر به پدرتان بگویید، خود را در شرایطی قرار دادید که 12 ساعت اضطراب بیشتری تحمل کنید و وقتی او از موضوع مطلع شد، شما اضطراب بیشتر گرفتید.
اگر اشتباهی کردید، بهترین زمان برای اقرار کردن زودترین زمان ممکن است. این کار رنج کشیدن شما را کاهش می‌دهد. مردم و حتی والدین به شجاعت و صداقت شما احترام می‌گذارند. وقتی کنترل موقعیت را در دست دارید، زندگی بهتر می‌گذرد. اگر کار اشتباهی انجام دادید، قبل از اینکه آن شخص متوجه شود، به او بگویید. قدرتمندانه ظاهر شد. قدرت. اگر یک ضربه عالی بزنید یا توپ را گل کنید، می‌دانید که ورزش تا چه حدی سرگرم کننده و عالی است و تجربه‌ای را که در میز تنیس، زمین بدمینتون و سراشیبی اسکی یاد می‌گیرید، می‌توانید در ادامه زندگیتان هم به کار ببرید. برای مثال، خونسرد باشید. عصبانی شدن هیچ وقت جواب نمی‌دهد. تا حالا تنیسوری را دیده اید که عصبانی شود؟ اگر دیده اید می‌دانید که عکس‌العملش چگونه است. تا حالا عصبانیت یک بوکسور یا شطرنج باز حرفه‌ای را دیده اید؟ وحشتناک است. این قاعده برای والدین و معلمان مدرسه هم صدق می‌کند. از حریفتان متنفر نباشید. تواناییتان را بالا ببرید. تنفر از افراد و وسایل انرژی شما را کاهش می‌دهد. بدنتان را مسموم می‌کند و تمرکز شما را کم می‌کند. در زمان حال زندگی کنید. امکان دارد زیاد فکر کنید. اگر به دست آوردن امتیاز را فراموش کنید، بهترین ضربه را خواهید زد. بهترین پرتاب را خواهید داشت و بهترین هدف را نشانه خواهید گرفت. هرچه کمتر نگران برنده شدن باشید و هرچه کمتر نگران نظرهای اطرافیانتان باشید، موفق‌تر خواهید بود. اجبار هرگز جواب نمی‌دهد. قدرت واقعی زمانی نشان داده می شود که آرام هستید. حالا سعی کنید با تمام توان به توپ ضربه بزنید. زمانی قدرتمندترید که برای اثبات قدرتتان تلاش نمی کنید. البته این نکته برای روابط دوستی هم صدق می کند. اگر فکر می کنید دنیا بر ضد شماست، پس هست. مقصر شناختن دیگران کاری را درست نمی کند. وقتی فکر می کنید همه چیز بد پیش می رود، مثلا داور، باد و توپ تلاش می‌کنند زندگیتان را به هم بریزند، آنها این کار را خواهند کرد. ورزشکاران موفق مثل افراد موفق دیگر تلاش می‌کنند تا همه مسئولیت را به دوش بکشند. آنها مادرشان را مقصر اشتباهاتشان نمی‌دانند. اجراهای درخشان در نتیجه تعهدی درخشان است. یک فرد عادی فکر می کند که کریستیان رونالدو یا لیونل مسی با یک دنیا استعداد به دنیا آمدند، اما همه مردم با استعداد به دنیا می آیند. یک نگاه دقیق نشان می دهد که ستاره ها آنقدر که از خود توقع دارند از دیگران ندارند. در ورزش و زندگی باید روی خواسته تان تمرکز کنید. این قسمت مروری از فصل 5 است. وقتی به چیزی که دوست ندارید فکر می کنید، آن اتفاق می افتد. چرا؟ ذهن شما بر اساس تصاویر کار می کند. هر وقت به خود بگویید که توپ را درون تور نینداز، ذهن شما تصویری از یک نشانه‌گیری نادرست را خلق می کند. اما فقط با یک تصویر ذهنی خوب رفع می شود. تصویری از یک توپ که درون یک تور می افتد و شما آن را به واقعیت تبدیل می کنید. ترس کشنده است. نه تنها در ورزش، بلکه در یک مصاحبه شغلی، یک سخنرانی طولانی یا در طی هر اجرایی که قرار است داشته باشید. وقتی روی ترستان تمرکز می کنید، یک فاجعه را در ذهنتان به تصویر می کشید و به سمت آن اتفاق ناگوار می روید. پس روی خواسته هایتان تمرکز کنید. همیشه برای دلسرد شدن زود است. تصور کنید که به تازگی شروع به یادگیری پیانو کرده اید و الان به این فکر هستید. خیلی مشکله. شاید بهتر باشه که ساز دیگه یاد بگیرم. یا شاید شروع به رفتن به کلاس فیزیک کنید و باورتان نشود که چقدر پیچیده است. از خودتان میپرسید
آیا بهتره از این کار دست بکشم و سراغ کار راحت تری برم؟ نه، بهترین زمان برای دست کشیدن بعد از موفق شدنتان است. چرا؟ زیرا موفقیت بیشتر به تلاش و پشتکار مربوط است تا به استعداد. با تلاش مطمئناً می توانید بسیاری از کارها را انجام دهید. شاید نه در حد حرفه‌ای، اما بسیار مطلوب و نمی‌دانید که انجام دادن موفقیت آمیز یک کار تا چه حد انرژی بخش است. تا زمانی که نتوانید چند آهنگ با پیانو بزنید، نمی‌توانید هیجان نواختن را لمس کنید. تا زمانی که کلاس فیزیک را نگذرانده اید، نمی‌توانید این احساس خوب را حس کنید. البته گاهی برای به دست آوردن چیزی تلاش می‌کنید و بعد متوجه می‌شوید انتخاب درستی نبوده است. اما در غیر این صورت همه چیز به تلاش شما برمیگردد. وقتی کاری را شروع کرده اید و به اتمام می‌رسانید، دو اتفاق رخ می‌دهد. 1. قبل از شروع به انجام دادن کار همه چیز را به دقت تحت نظر می‌گیرید. 2. در مسیر موفقیتتان پیشرفت می‌کنید. یک هدف معقول را در نظر بگیرید، آن را به تحقق برسانید و بعد اگر خواستید از آن دست بکشید. شگفت‌آور است که چگونه موفقیت‌های کوچک می‌تواند ذهن شما را تغییر دهد. مورچه‌ها. می‌توانیم از مورچه‌ها درس بگیریم. مورچه‌ای را پیدا کنید و پایتان را جلوی راهش قرار دهید. چه اتفاقی می‌افتد؟ تلاش می‌کند از زیر آن رد شود، از بالای آن رد شود، داخل آن برود. چه مدت تلاش می‌کند؟ تا زمانی که بمیرد. به این می‌گویند قاطعیت. تا زمان مرگ تلاش کنید. در یک کلام، تا زمانی که دست از تلاش نکشید، شکست نمی‌خورید. یا هدف داشته باش یا قید خوشبختی را بزن. آیا تا به حال در این شرایط قرار گرفته اید؟ دوستی را می‌بینید و می‌پرسید امروز چه برنامه‌ای داری؟ می‌گوید هیچ برنامه‌ای. می‌گویید دیروز چی کار کردی؟ می‌گوید هیچ کار. می‌گویید خب چه برنامه‌ای برای ادامه زندگیت داری؟ می‌گوید بی خیال. گذراندن وقت با آدم‌های این مدلی چگونه است؟ خسته کننده. دوست دارید پس کله‌شان بزنید یا یک سطل آب یخ روی سرشان بریزید. افراد مثبت‌نگر به دنبال هدفشان هستند. آنها شور و شوق دارند. اگر بخواهید در کل زندگیتان فقط معلق باشید، مانند یک آمیب خواهید بود. می توانید در زندگیتان هیچ کاری نکنید و هیچ جایی نروید، اما تا زمان مرگ نتیجه‌ای به جز خسته کردن خود و اطرافیانتان نخواهید داشت. همان چیزی میشوی که میخواهی. گاهی اوقات روزنامه را برمی‌دارید و می‌خوانید که در یک نقطه از دنیا یک حسابدار طول اقیانوس اطلس را با یک وان حمام طی کرده است. در یک جای دیگر یک کتابدار امریکا را با یک شتر گشته است. ممکن است از خودمان بپرسیم چرا با هواپیما نرفته است؟ پاسخ این است: اگر با یک وان یا با یک شتر سفر کنی، در زمان بازگشت از سفر دیگر همان شخصی نیستی که رفته بودی. نه تنها غیر از رسیدن به مقصد اطلاعات زیادی در مورد ستارگان و بارش باران و جهتیابی خواهید دانست، بلکه چیزهای زیادی هم در مورد خودتان، شجاعتتان و توانایی‌هایتان می‌دانید. خریدن یک بلیط هواپیما چنین تأثیری بر جای نمی‌گذارد. وقتی برای خود هدفی مانند نواختن گیتار یا بردن در یک رقابت دارید، وقتی هدف شما دستیابی به یک مدرک یا ترفیع رتبه است، یا می‌خواهید زبان فرانسه یاد بگیرید، بعد از رسیدن به هدفتان انسان متفاوت‌تری نسبت به زمان شروع کارتان خواهید بود. اهداف در حقیقت همین هستند، چیزی که در مسیر دستیابی به آنها از ما می‌سازند. دوستان شما این طرز فکر را نمی‌فهمند، پس شاید این هدف بعدی شما باشد. شاید هدفتان رسیدن به تناسب اندام، ادامه تحصیل یا اهداف شخصی باشد و دوستانتان بگویند چرا خودتو اذیت می‌کنی؟ می‌خوای چی رو ثابت کنی؟ آنها ممکن است بگویند
کار خیلی مشکلیه. زمان زیادی میبره. تو نمیتونی. برو زندگی راحت خودتو داشته باش. شاید همه اینها صحیح باشد. به همین دلیل بعد از رسیدن به هدف احساس بسیار خوبی دارید. در یک کلام، ما برای خود هدف تعیین می‌کنیم، نه برای چیزی که عایدمان می‌شود، بلکه برای شخصیتی که در طول رسیدن به هدف به دست می‌آوریم. اشتباه کردن فرصتی برای یادگیری است. فرض کنید که نقش اول نمایشنامه مدرسه‌تان به شما واگذار شده است و در همین اثنا می‌فهمید که هیچ علاقه‌ای به بازیگری ندارید. این عالی است. شما چیز جدیدی در مورد خودتان کشف کردید. این را از فهرست علایق خود حذف کنید. حالا می توانید بگویید سینما، خدا حافظ. اگر این کار را نمی کردید، چگونه می توانستید این نکته را متوجه شوید؟ تصور کنید که شروع به خواندن گرافیک کرده اید و آن را دوست ندارید. مشکلی نیست. اگر این کار را نمی کردید، چگونه می توانستید پی ببرید؟ شما با انجام دادن صدها کار دیگر خوشحال و موفق هستید. شاید صدها اشتباه کنید و سرانجام با صرف وقت چیزهایی را یاد بگیرید که قبلا در آن موفق نبودید. در مدرسه به ما یاد دادند که از اشتباه کردن بترسیم. هدف این است: هرچه اشتباهات کمتری داشته باشید، شاگرد اول خواهید شد. این حالت فقط برای امتحانات جواب می دهد و برای زندگی کارایی ندارد. ما بیشتر از اشتباهاتمان یاد می گیریم. زمانی که موفق می شویم معمولاً جشن می گیریم. اغلب اوقات به خودمان مغرور می شویم. شاید اشتباهات بزرگ و ناامیدی ها صدمه زیادی به ما بزنند. اما اگر بعد از شکست به آن موضوع فکر کنیم و بیشتر تلاش کنیم، قوی تر باز خواهیم گشت و در رقابت موفق خواهیم شد. انشتن در مدرسه نتوانست در درس ریاضی قبول شود. آبراهام لینکلن در طول 30 سال قبل از ریاست جمهوری خود در 10 انتخابات متفاوت شکست خورد. با تعیین هدف به چیزهای بیشتری دست میابی. فرض کنید شما عاشق موسیقی سنتی هستید. بنابراین شما و دوستانتان تصمیم میگیرید تا یک گروه موسیقی تشکیل دهید. جالب اینجاست. شاید هدفتان فقط تشکیل یک گروه موسیقی باشد، اما چیزهای بیشتر از آهنگسازی میآموزید. احتمالاً نیاز دارید تا تجهیزاتی بخرید. بنابراین باید یاد بگیرید که چطور پول به دست آورید و آن را پسنداز کنید و شاید بخواهید وام بگیرید. در مورد نظم بخشیدن به افراد چیزهایی یاد میگیرید تا جلسات تمرین داشته باشید. سخت کوشی را میآموزید زمانی که تلاش میکنید تا صدایتان بهتر شود. احتمالاً در مورد برق‌کشی هم چیزهایی یاد میگیرید. برای ارتقا دادن گروهتان چیزهایی در مورد بازاریابی یاد میگیرید و زمانی که شروع میکنید تا برای اجرایتان هزینه کنید با تجارت آشنا میشوید. هدف شما آهنگسازی بود، اما ببینید به کجا ختم شد. این اتفاق هر چند وقت یک بار رخ میدهد. مثلا شخصی شروع به یادگیری یک زبان میکند. فرض کنید زبان ژاپنی. همانطور که در یادگیری پیشرفت می‌کند، به فرهنگ این کشور هم علاقه‌مند می‌شود و به ژاپن سفر می‌کند. طولی نمی‌کشد که در توکیو ساکن می‌شود یا در یک شرکت ژاپنی شروع به کار می‌کند یا با یک فرد ژاپنی ازدواج می‌کند. هدف فقط یادگیری یک زبان بود، ولی در نهایت باعث تغییر یک زندگی شد. هر وقت برای رسیدن به یک هدف برنامه‌ریزی می‌کنید، مثلا ساختن یک وبسایت، پرورش قناری یا پسنداز $1000، این اهداف شما را به جایی میرساند و چیزهایی خواهید دید که هرگز تصور نمی کردید. به همین دلیل برای خود اهدافی مشخص می کنیم تا زندگیمان را جذابتر کنیم. بهترین راه برای شروع کردن است. آیا تا به حال این اتفاق برایتان افتاده است؟ روز جمعه است و شما برای کل روزتان برنامه ریزی کرده اید. با دوستانتان به خرید بروید، بعد یک فیلم ببینید و بعد شام بخورید و به یک مهمانی بروید. هنگامی که در حال ترک منزل هستید، مادرتان را جلوی در خروجی می‌بینید و او می‌گوید کی قراره اتاقتو تمیز کنی؟ و شما می‌گویید فردا. او می‌گوید
هفته پیشم همینو گفتی. عصبانی به نظر می رسد. برو بالا و تا وقتی که اتاقتو تمیز نکردی حق نداری بیرون بری. به طبقه بالا می روید و در اتاقتان جعبه پیتزا، جوراب‌های کثیف، شیشه‌های نوشابه خالی، کتاب‌های درسی، روزنامه، قطره چشم، لیوان چای، دستمال، کاغذی‌های مستعمل، مجلات، سیدی‌ها، گرمکن کثیف، باتری، اسکیت، دستمال، چند تیشرت کثیف و خرت و پرت‌های دیگر پیدا می شود. فکر می کنید این وحشتناکترین کار دنیاست. آرام بد و بیراه می گویید و شروع به منظم کردن مجلات و سیدی‌ها می کنید. لباس‌های کثیف را در سبدی می گذارید. مداد و پاک‌کن‌ها را در کشو می گذارید. جعبه‌های پیتزا را در سطل زباله می اندازید. حتی لکه‌های شکلات را از روی رایانه پاک می کنید. همه چیز بهتر به نظر می رسد. ناگهان فکری به ذهنتان می رسد. میتونم اتاق تمیزی داشته باشم. حس عجیبی در شما ایجاد می شود و شروع می کنید به نقشه کشیدن. قفسه ها رو دوباره مرتب می کنم. روی سیدیا برچسب می زنم. حتی سطل آشغالم را هر هفته خالی می کنم. الان شما مأموریتی دارید. تمیزترین اتاق دنیا را ایجاد کرده اید. زمین را جارو کشیده اید و حتی تخت خوابتان را مرتب کرده اید. نمی خواهید بپذیرید، اما تقریباً خودتان هم از آن کار لذت بردید. این قانون تمیز کردن برای نوشتن مقاله، حفر گودال، رفتن به باشگاه و شستن ماشین هم استفاده می شود. بعد از دست به کار شدن، برای انجام دادن کارهای دیگر هیجان خواهید داشت. گاهی اشتباهاً می گویید هر وقت حوصله داشتم هر روز صبح به پیاده روی می روم. نه، ابتدا شروع کن. وقتی به درس علاقه‌مند شدم تکالیفم را انجام خواهم داد. این اشتباه است. پسنداز را بیاموز. برای انجام دادن هر کاری نیاز به یک برنامه دارید. اگر می‌خواهید به تناسب اندام برسید، باید هر روز بدوید و ورزش کنید. اگر می‌خواهید نمرات بهتری بگیرید، نیاز دارید که هر روز مقداری درس بخوانید. اگر پول می‌خواهید، پسنداز کردن پول تصادفی اتفاق نمی‌افتد. شما نیازمند یک هدف و یک راهبرد هستید. جهت جمع کردن پول برای خرید چیزی که می‌خواهید، این نکته را به خاطر داشته باشید. ابتدا پسنداز کن، هرچه باقی ماند را خرج کن. افراد فقیر برعکس عمل می‌کنند. افراد فقیر ابتدا خرج می‌کنند و هرچه باقی ماند را پسنداز می‌کنند که عموماً پولی نمی‌ماند. درس 60. موفقیت برای عموم آزاد است. وقتی کوچک بودم همیشه به منزل دوست خانوادگیمان آقای زرنر می رفتیم. آنها همیشه در یخچالشان نوشابه داشتند. مادرم می گفت چون آنها پول دارند. ما در خانه فقط آب می خوردیم. بنابراین فکر می کردم وقتی کسی در منزلش نوشابه دارد نانش در روغن است. بعد روزی رسید که ما هم در یخچالمان نوشابه داشتیم. و آن موقع بود که فهمیدم نوشابه کسی را سوپرستار نمی کند. زمانی فکر می کردم افرادی که کت و شلوار می پوشند اوضاع مالی خوبی دارند. پدرم فقط برای مراسم خاکسپاری کت و شلوار می پوشید و فکر می کردم این حساب نیست. بعد به تدریج متوجه شدم کت و شلوار آدم را نخبه نمی کند. وقتی 12 ساله بودم دوست داشتم که رئیس جمهور شوم. رئیس جمهور از همه چیز آگاه است و بعد فکرم عوض شد. تا وقتی که شروع به نوشتن کتاب کردم فکر می کردم نویسندگان باید از همه چیز اطلاع داشته باشند. شاید شما هم بارها این گونه فکر کرده اید که بعضی ها از بدو تولد شاد یا موفق به دنیا آمدند. اینطور نیست. افراد موفق فراتر از بشر نیستند. آنها هم یک مغز، 24 ساعت وقت در شبانه روز و معمولاً 2 دست و 2 پا دارند. در یک کلام، هیچ کس مادرزادی موفق یا خوشحال به دنیا نیامده است. خدا از ابرها پایین نمی آید که بگوید حالا نوبت توست. او نمی گوید تو می توانی یا تو نمی توانی. این تو هستی که تعیین می کنی.
ممنون که تا آخر این کتاب ارزشمند همراه هم بودی. اگه برات مفید بود و لذت بردی با لایک از ما حمایت کن و نظرتو درباره این کتاب کامنت کن. در ضمن با گفتن انتقادات و پیشنهادات خودت در مسیر بهتر شدن کنارم باش. تا یک کتاب فوق‌العاده دیگه از آکادمی ذهن زیبا شما را به ایزد منان میسپارم. بهروز و پایدار باشید. راستی یادتون نره، زندگی زیبا ذهن زیبا میطلبه.